Welcome to Timeline Iran. Today, we delve into a crucial chapter of Iranian history with Ahmad Salamatian, a prominent figure in the Iranian left and former deputy foreign minister in the first post-revolutionary government. Mr. Salamatian offers a unique perspective on the turbulent years leading up to and immediately following the Islamic Revolution of 1979. We'll explore the complex dynamics of the Iranian left and its role in shaping the revolutionary movement, and Mr. Salamatian's personal experiences within the provisional government. Get ready for a journey into the heart of Iran's political transformation. به برنامه تایملاین ایران خوش آمدید. در این قسمت با احمد سلامتیان، چهره برجسته چپ ایران و معاون پیشین وزیر خارجه در اولین دولت پس از انقلاب گفتگو می‌کنیم. این مصاحبه در ژانویه 2023 دی ماه 1401 ضبط شده است. آقای سلامتیان دیدگاه خود را درباره سالهای پرآشوب پیش و پس از انقلاب 1357 ارائه می‌دهد. نقش چپ در ایران و جنبش انقلابی و تجربیات شخصی آقای سلامتیان در دولت موقت را بررسی خواهیم کرد. نه بذار یه بذارمش تو ممکنه بعضی وقتا اینا ویبراسیون میکنه. میتونم بزنمش توی کیف اصلا من تلفن. چرا یه وقتایی ممکن احتیاج داشته باشم. نه باشه همینجا. چون وقتایی برای خاطرات حافظه تاریخ و این حرفا ممکنه بخوام مراجعه بله گفتم در مورد فیلم شما که من دیدم یه بخشایش هست که به دلایل خاص در جریان آشنایی با پروفسور ژان برنر بودم و بعد از اون روایتی راجع به این مسئله بعد از اینکه رفته ایران و انقلاب شده در ایران شنیدم. اما از قبلش ژان برنر رو من از سال 1965 فرنگی که خودم 64 اومده بودم پاریس، بیماری از ایران برام اومده بود اصفهان که بیماری خون داشت. از همین که گلوبولای قرمز خون زیاد میشه و انعقاد میاره خون رو. برای معالجه اون من رفتم سراغ ژان برنر که در اون زمان در یک بیمارستانی در پاریس که اسم اون بیمارستان بود کلود برنر. حالا نمیدونم نسبی داشت کلود برنر یکی از دانشمند. تو اون بیمارستان یه بخشی داشت، بخش خون بود و اولین کسی بود که به اسم من اصلا دقیق بجین اون وقت می‌سید که من نادانه از پزشکی میگفتن ایزوتوپه، فسفر ایزوتوپه به کار میبره برای معالجه کردن اون بیماری که گلوبول قرمز خون میاد. بیماری که من داشتم عین این بیماری داشت، اون معالجهش کرد خوب شد. تازه این روش رو آزمایشی میکرد. بعدش بیمارای دیگه از ایران میمدن، من آقای ژان برنر رو میدیدم گاهگداری. آقای ژان برنر در همون سالهای 65-66 یه سفر توریستی به ایران کرد، به اصفهان کرد. سعی کردم اونجا افرادی رو بهش معرفی کنم کمک بکنن از دکترا این حرفا. بعدش آقای ژان برنر در مواردی دیگه هم بهش مراجعه کردم. ببینید در زمان سالهای 1350 تا 56 ما در ایران دوره‌ای داریم که دانشجویان خارج از کشور فعالند و این دانشجویان یک چیزی درست کردن به اسم کمیته دفاع از زندانیان در ایران، بخش دفاعی کنفدراسیون. من با کنفدراسیون دانشجویان ایرانی فقط در این بخش دفاعی همکاری کردم. درست شد؟ بخش دفاعی یعنی اینکه خبردار می شدیم کسی رو در ایران گرفتند، متناسب با اینکه گرفتنش باید ازش دفاعی بکنیم. اینجا خانواده‌اش ما وکلایی رو یا سازمان‌های جهانی رو دیدیم، میشناختیم. من اون وقت حقوق می‌خوندم و بعدم کار مشاورت حقوقی بودم و بعد این وکلا رو معرفی می‌کردیم به وکلایی که در ایران بودن، از جمله آقای متین دفتری، آقای لاهیجی و مرحوم محمد علی کشاورزاد که یک دفتر وکالتی در تهران داشتن با فروهر و اینا. کارهای سیاسی اینجوری هم می‌کرد. تحت فشار نبودن تو ایران؟ چرا؟ اما اونها تنها کسایی بودن که بین وکلا جرأت میکردن این نوع پرونده ها رو دنبال بکنن. دنبال کردنش هم این نبود که خودشون برن در دادرسی ارتش.
وکیل اونا بشن، چون دادرسی ارتش وکیل تسخیری فقط میپذیرفت، خودش وکیل معین میکرد و وکیلم باید نظامی بود، وکیل غیر نظامی نمیپذیرفت. اما اینها میتونستن به اون وکیل بین المللی، ناظر حقوقی یا حتی بعضی وقتا روزنامه نگاری که میرفت چند و چون پرونده حقوقی رو جریانش رو به شرح بدن و اغلب خانواده هم در ایران خودشون به نوعی طرف مشورتشون این وکلا بودن که این وکلا مشخصه عمدهشون اینه که هم هدایت مدین دفتری، هم لاهیجی، هم فروهر در دفتر وکالتی که متعلق به محمد علی کشاورز صدر بود که پدر هوشنگ کشاورز صدر که بعد در آمریکا بود فوت شد. ایشون آقای محمد علی کشاورز صدر جزو کسان پایه‌گذار جبهه ملی در سال 1328 بود با دکتر مصدق. وکیل خرم آباد بود، زمان کودتای 28 مرداد استاندار اصفهان بود، بعد شد سخنگوی جبهه ملی در سالهای 1140. من خودم در سال 1140 وقتی مسئول سازمان جوانان جبهه ملی بودم با اون آشنا شدم. اعتمادی ما داشتیم، اونا هم وکلایی بودن، شماره تلفن اونا رو میدادیم، اون میرفت کارش میکرد. اما این حاشیه، آقای ژان برناق رو که دکتر خون بود، یکی از دکترایی بود که اسمشون ما در لیستمون داشتیم که اگر یه وقتی یک زندانی کارش به اونجا میرسید که در معرض اعدام بود، ما اون وقت یک کمیته پزشکی هم سعی میکردیم تماس بگیریم ببینیم دکترهایی هستن که بتوانند برای نجات جان اون مداخله کنن یا نه. کسی که در اونجا بود یه پروفسور میلیزی بود که استاد بیماری‌های داخلی بود در بیمارستان بروسه. اون سازمان که کاتولیک هم بود اون سازمان میداد. میلیز هم از این جهت ما متوجه شده بودیم که میلیز دکتر مخصوص ملکه مادره به علت بیماری که داره، ملکه پهلوی. بنابراین میره ایران. مثلا مواردی پیش اومد، مثال بزنم براتون، برای حکم اعدام مسعود رجوی که برادرش کاظم رجوی اینجا حقوق میخوند و یه برادر دیگهش صالح رجوی دکتر قلب بود، اینا مراجعه کردن که برادر ما رو ممکنه اعدامش بکنن. درست؟ سازمان‌های بین‌المللی حرفا تأثیری نداشت چون اعدام راجع به مجاهدین خونه تیمی درست کرده بود. اما این رو یکی از اقداماتی که ما کردیم به پروفسور میلیز مراجعه کردیم که میلیز در یک سفرهایی که میرفت برای طبابت، اینم به اون افرادی که میشد چه این آدم اینجوری هم فرمولش بود، اون دخالت جزئی نمیکرد. اولا یک چیز قاعده داشت، میگفت من کاتولیکم، وجدان کاتولیک دارم، اگر اقدام من منجر به تشدید وضعیت اون بشه حاضر نیستم، ناراحتی وجدان خواهم داشت، پس جنجال سیاسی روش نکنید، کار سیاسی نکنید، من میرم مداخله، اینه کار من. حالا ایشون هم رفته بود راجع، اما میلیز چند تا دکتر دیگر هم به ما معرفی میکرد. یه سری دکترایی بودن که به گوش بودیم اگه یه پرونده ای احتیاجی به یه همچین مداخله‌ای داشت و در مورد میلیز بالاخره رسیده بودیم به این نتیجه که در کار مسعود رجوی مؤثر بوده. درست شد؟ متناسب با این آقای ژان برناق هم که من میرفتم تو مطب بهش میدیدم با هم مریض، بعد کم کم متوجه شد که تو جریان سیاسی مسائل ایران هم هستم. اما هرگز قبل، من در ماه آبان 57 یعنی 4 هفته بعد از اینکه خمینی اومد پاریس، من همراه دکتر سنجابی برگشتم به ایران بعد از 13 سال که نمیتونستم برم ایران. تا وقتی که میرفتم برم ایران هفته های قبلش با پروفسور ژان برنار اصلا یه ارتباطی نداشتم، ارتباطم قطع شد. من رفتم ایران، 2 سال و نیم ایران موندم. در سپتامبر یا اکتبر سال 1360 بعد از اینکه آقای بنی صدر برکنار شد، دنبال من بودن، من مخفی شده بودم، مخفیانه اومدم 2 مرتبه فرانسه، تو فرانسه علنی شدم. وقتی فرانسه علنی شدم شماره تلفن خونم شماره تلفن قدیمی بود. یه روز خونم زنگ زد، سکرتر ژان برنار بود، گفت دکتر علاقه‌مند خبردار شده شما اومدید میخواد شما رو ببینه. گفتم کجا بیام؟ بیمارستان. گفت نه
آدرس منزلش داد پشت پارک لوکسامبورگ، یه منزلی بود، ساختمان‌های جدیدی رو درست کردن. من رفتم اونجا. بعد از اون 3-4 بار ژان برنار رو دیدم. ژان برنار چندین بار روایت از معالجه شاه بعد از اینه که شاه دیگه رفته بودش از ایران بیرون و این حرفا و قاهره و بعد از حتی فوت شاه بودا، برای من روایت شد. اون وقت که من میرفتم ژان برنار یه پستی هم گرفته بود و اون پست این بود که رئیس بازنشسته شده بود کاراش، اما رئیس کمیته اتیک بهش میگن، اخلاق پزشکان فرانسوی. در ضمن این گفتگوهای با ژان برنار برداشتی که من داشتم و مطالبی که ازش شنیدم وقتی دارم یادداشت کردم بعد از اون، چون برام مهم بود، درست عبارت از اینه که یک، ژان برنار اساساً دکتر معالج علم بود قبلا. بعد از اینکه شاه بیمار شد و علم میخواست پوششی بده که کسی متوجه نشد، ازش خواسته بودن بیادش ایران، اما نمیدونست بیمارش چیه، اینجور که میگو. اما رفته بود بالاخره کار معالجه رو به عهده گرفته بود و یه اکیپ 3 نفره پزشکی داشته بود که جوانترین فعالترین بود فلاندرن بود. این اکیپ کار میکرد. آقا ژان برنار هدایت این کار رو داشت، اما این اصرارم راجع به اینکه رئیس کمیته اتیک بوده اینا، که ژان برنار برای من یکی از نمونه‌های آدم‌هایی بود که راجع به سکره مدیکال حساسیت مثل حساسیت شرعی داشت. و یکی از دفعاتی که من ژان برنار دیدم مسائل گوادلوپ اینا را شنیده بودیم، اما دیگه بیشتر آقای ژان برنار، من سوال کردم ازش که این بیماری شاه رو آیا دولت فرانسه میدونسته یا نه، چون یک جمله رو ما خبر داشتیم، اینم من از آدم مطمئن شنیدم، درست؟ یعنی از یکی از همکاران آقای پونیاتوفسکی که وزیر کشور آقای ژیسکار دستن بود و در مورد مسئله ایران 3 بار رفت ایران و اومد و بعدش رئیس سازمان جاسوسی فرانسه هم آقای دومغانش، اونم چندین بار رفت ایران اومد. یک نفر آقایی که مال جریان حزب اونم نبود اما حزب مقابلش بود، اما طرف اعتمادش بود تو مسائل مثل مسائل بین‌المللی اینا گفتگو میکردن، درست؟ ایشون به من این جمله رو گفت که ژیسکار وقتی میرفته گوادلوپ، اینو بدونین گوادلوپ اون سال مهماندار جلسه سران کشورها ژیسکار بود. مهماندار هر سالی دلش میخواد بیشتر گرداننده باشه. ژیسکار که کنفرانس گوادلوپ رو دعوت میکرده بود، درست، از ژان برنار به عنوان رئیس کمیته اتیک، به عنوان اینکه من میخوام با شما صحبت بکنم راجع به مسائل اتیک پزشکی. ژیسکار یه مقداری رفرمایی هم در این زمینه کرده، اسرار پزشکی چطوری حفاظت بشه، این حرفا، به خصوص اینجوری ملاقات کنم. زمان این تقریبا 10 روز قبل از اینه که ژیسکار بره گوادلوپ. قشنگ معلومه ژیسکار داره سفر گوادلوپش رو تدارک میبینه، درست؟ و ژیسکار هم کلی خبر داره، کلی، نه جزئیات پرونده پزشکی، که بعضی از اطبای فرانسوی میرن ایران سفیر میشناسهشون. من سفیر اون زمان آقای دولم اینا رو فرم دیگه بعد شنیدم و چون ژان برنار آدم مهم بوده، رئیس کمیته اتیک فرانسه هم بوده، اینا میپذیرفتنش، یا پروفسور بزرگ بوده، میدونستن میادش مال، بنابراین میدونستن میاد، اما هیچ وقت شریک بشه باشون اسرار پزشکی نبوده. وقتی که دعوت میکنه آقای ژیسکار دستن ژان برنارو، برداشت اولیه ژان برنار وقتی اینجوری که بر من گفته این بود که ژیسکار ما رو دعوت کرده، میخواد راجع به مسائل کمیته حرف بزنه. میگه من بعد از ظهری که شبش باید میرفتیم الیزه نهار بخوریم، فلاندرن که دکتر جوونی بود باشم همکاری کردم، به من گفت من امشب با شما هستم،
تعجب کردم که فلاندرن که عضو کمیته اتیک نیست، کاری به اون نداره که، پس موضوع چیه؟ شک کردم. بنابراین قرار گذاشتم با فلاندرن، گفتم قبل شما رو ببینم، قبل از این که وارد کاخ الیزه بشیم بهشون گفتم حواستون جمع باشه چیزی به عنوان سکره مدیکال از پرونده هایی که ما در ایران داریم، جزئیات هم واردش نشدم، بیان نشه. چون زمانی که رئیس جمهور انتخاب کرد برای ملاقات ما، من زمان ویژه ایش میبینم. این حرف آقای، چون میدونی وقت بحران ایران خبراش پخش شده بودی، آقای ژان برنار اینجور گفت من که توی جلسه صحبت از همه چیز شد، اتیک شد، این حرفا، یک جایی آقای ژیسکار دستن شروع کرد راجع به سرطان لنف سوال کردن و پرسید که شما به طور کلی اصلا سرطان اصطلاحی که به کار میبرید که معالجه شده چیه؟ ببینید اینجا فرانسه ایله گیری، یه مریض دیگه معالجه شده، دیگه این بیماری رو نداره. گفت ما در اون زمان روند کار بهداشتمون این بود که 5 سال اگر یک نفر بعد هیچ نشانه ای رو نمونه برداری هایی که میکردیم نبود، میگفتیم مداواها مؤثر شده، دیگه اینو میتونیم بگیم بیمار معالجه شده است. سوال ژیسکار عبارت از اینه به این گروه، اینو براش شرح میدن که 5 سال باید معاینه‌های مختلف که شده باشه. فلاندرن هم بیشتر جوان جلو میفته، اونم بیشتر کارهای مربوط به این نوع معالجه رو میکنه. ژان برنار کل سیستم رو دنبال میکنه، خودش دکتر عمل کننده دیگه نیست در اون زمان. اما فلاندرن طرف گفتگوی با ژیسکار میشه، ژیسکار متوجه میشه اون بیشتر میده، بعدش میاد سوال میکنه که مثلا چجوری چیزه، میگه ممکن هم هست یک نفر آدمی معالجه شده باشه برای ما فلاندرن اما عود کنه بیماری. میگه در اون صورت چقدر وقت چه چیز باشه معالجهش چی میگه؟ فلاندرن میگه در اون صورت فلاندرن اجازه بفرمایید. برنار اینجوری که من میگفت ساکته، میگفت نگرانه که فلاندرن چرا داره این حرفا رو میزنه و فلاندرن اینجا میگه که معمولاً دور دوم که عود بکنه بیمار معالجه نمیشه بعد، یعنی کارش تمامه. میگه یعنی چه؟ میگه حداقل 1 سال تا 1 سال و 6 ماه بعدش بیشتر فرصت نداره. آقای برنار میگفت از سر شام الیزه که اومدیم بیرون من پرخاش کردم به فلاندرن. این جزئیاتی که ایشون میخواست از شما بگیره جزئیاتی است که اون بهره برداری پرونده چیز میکنه، درست شد. اما آقای برنار احتیاجی نداشت که به من چیز بکنه، که میگفت ما کوچکترین کمونیکاسیونی راجع به پرونده پزشکی شاه و وضعیتش با آقای ژیسکار دستن نکردیم. من قدغن کرده بودم راجع به سرویسم، هیچ صحبت این نبود. این بود که وقتی من میرفتم ایران سفیر میمد، اما متوجه این مسئله بودیم که این رو نباید صحبت کنیم. اما آقای ژیسکار دستن چه جمله‌ای میشه در گوادلوپ؟ آقای در گوادلوپ وقتی وارد جلسه میشن، صحبت میشه، پرونده ایران مطرح میشه، یک معلوم میشه که خیلی عذر میخوام، اون کسی که باید با خبرترین باشه بی خبرترینه، یعنی آقای کارتر. این هم علت داره، شما تو فیلمتون اینو خوب مشخص میکنید. بیماری شاه در درجه اول برای خود شاه سکریس مخفی باید بمونه از آمریکایی ها، چون نگرانی تدارک دیدن جانشینی منطقی هم هست، درسته؟ به نزدیکان خودش هم که نمیگه، بیشتر اینه. کتاب شاه انمی، من و شاه علم چاز، جنبه های جایی میبینه که باور کردنی نیست. من یکی از جالب ترین بخش های اون رو جایی میدونم که آقای علم ناگزیر شده برای معالجه بیاد ژنو، مدت زیادی مونده، روز به روز احوال اعلیحضرت رو میپرسه، هی مرتب میگن اعلیحضرت اسهال دارن. این تو و متوجه نیست چیه، ایادی متوجه نیست.
علم یه مرتبه متوجه میشه که یکی از داروهایی که مربوط به این نوع سرطان بوده که میرفته رو داروها رو ترتیبی میداده که برچسب دارو رو بکنن، برچسب دیگه بزنن که اگه یه کسی اومد توی هواپیما بار رو کنترل کرد متوجه نشه. درست شد؟ درست شد. و بنابراین این علم متوجه میشه به عیادی تو بدارد میگه ابله تو دوا میخواستی به من مراجعه میکردی، غلط کردی، این دوا رو عوض کنید، دوا رو قطعش بکنید. برچسب روی اون دوا دوایی که اعلیحضرت میخوردن نیسته. متوجه هستید چی میگم؟ حالا برگردم به آقای ژان برناق. آقای ژان برناق سکره رو داره، ریسکارم نمیدونه. در جلسه که آقای کارتر میاد که اطلاعی هم نداره از بیماری شاه، نمیگه بیماری داره. آقای آون وزیر امور خارجه انگلستان سخت طرفدار اینه که باید از شاه حمایت کرد، با اینکه عضو کارگرا چیز نکنید، باید حمایت کرد و ما هیچ راه حلی در ایران به جز شاه نداریم. درست؟ کارتر بلا تکلیفه. یه جمله ژیسکار میگه: اسی on pariait sur un cheval mort. اگر مسابقه اسبدوانی روی اسبی که داره میمیره شرط بندی کنیم چی؟ متوجه عرضم میشید چی میگم؟ این بحث رو به مرتبه مطرح میکنه و این اولین موردی است که آمریکایی ها بعدش جدی میرن دنبال تحقیق کردن راجع به پرونده بیماری بعد از گوادلوپ. وگرنه تا قبل از گوادلوپ ایالات متحده آمریکا با شاه اختلافایی داره که اختلافات سنتی دموکرات هاست با شاه، که در دوره دموکرات ها اگر برگردیم زمان کندی بود، زمان انتخاباتی که دعوای بین جانسون و چیز بود، سناتور همفری رئیس کمیته روابط بین‌المللی چیز حتی بختیار را، این مال 10 سال قبلشه، تیمور بختیار نه شاپور بختیار را، وقتی رفته بود به دیدنش گفته بود که ما اینقدر پول دادیم، شما میگید امنیت داخلی رو میتونیم حذف کنیم. همفری اینا عملا در اون زمان از رئیس رکن 2 ستاد ارتش پشتیبانی میکردن که کی بود؟ قرنه‌ای بود. قرنه‌ای گزارش‌هایی داده بود که آقا وضع به اون آرومی که سازمان امنیت گزارش میده نیست و قرنه‌ای به عنوان رکن 2 حق گزارش سیاسی و تماس با مسئولین خارجی حتی خارج از مسائل نظامی نداشت. شاه قرنه‌ای و مهتدی با آرامش، اینا کسایی بودن که با سفارت آمریکا ارتباط گرفته بودن، قرنه‌ای رو برده بودن، اینا همش پرونده‌هاش الان تو خود ایران در اومده هستا. و بعدش قرنه‌ای که رئیس رکن 2 بود یک نوع گزارش مخفی داده بود به اینا که مستقیما هم نده به آمریکایی‌ها چون شاه هست و منجر به اون قرنه‌ای رو گرفتنش، مهتدی رو گرفتن، آرامش گرفتن. سال 1344-45 من این که من میگم گرفتن، یا شاید زودتر سالش. خب پس این مسئله‌ای که وضعیت شاه الان فوریت داره بعد از گوادلوپ بهش دقیق میخوره، اونم علتش تردیدی است که ژیسکار دستن در ذهن همه میندازه که شاه بیماریش علاج ناپذیره، هر چه زودتر باید فکر جان. فرانسوی هم در مورد ایران تصمیم گیرنده اصلی که نبودن که، اما در اون زمان به علت این که هم دو گروه پزشکی شاه فرانسوی بود، هم خمینی اومده بود در فرانسه شده بود مرکز ثقل دوم ایران. درست؟ یک مقداری میخواستن بگن مام در پرونده ایران که در 2 قرن گذشته هیچ وقت نتونسته بودن حرف اساسی رو بزنن، صاحب حق حرف زدن هستیم. در کنفرانس 4 نفره سران کشورها که در اون زمان یکتون باشه، موضوع اصلیش موضوع کمپ دیویده. یه مرتبه موضوع ایران خودش رو حوادث اومده خودش جا انداخته. درست؟ پس به من اجازه بدید بگم
افسانه هایی که بعد میسازند که فرانسه میدانست و پرونده طبی رو داده بودند و متناسب با پرونده طبی به اون شکل یک نوع توطئه ایالات متحده آمریکا شروع شد. درست؟ این حرف روایت توطئه پنداری ایرانی جماعت در درجه اول. کمپلو منیا من مشخصی چون بعد از این من الان اخیراً یک کتابی در آوردم. دکتر صفویان شاگرد دکتر برنارد بود، خیلی هم دوستش داشت، خیلی هم باهاش نزدیک بود و میگم اون روزهای آخر که پیر شده بود و دیگه نمیتونست راه بره و اینا و من میرفتم خونش، خیلی هم دل پری داشت برای اینکه خب کتاب فرح رو که شما میبینید نصفش نامه‌های فلاندرانه که داره میفرسته برنارد که دکتر برنارد ما اینجا بودیم اینطوری شد. اصلا نامه‌های توی نوشته شده طبیعی نیستش، بلکه یه چیزایی دکتر برنارد میدونه چرا باید بنویسه، همین چیزی که شما میدونی شاه اینطوری حالش خوب نیست. دکتر برنارد گلشی بود این نامه‌ها رو هیچ وقت به من نفرستاده بود، من هیچ کدوم از این نامه‌ها رو دریافت نکردم، با من هم در تماس نبود، از مصر به بعد اصلا به من زنگ نمیزد. طبق گفته شما آگاهی یا همون اینفورمیشن هم که گفتین که ژیسکارد تو اون میتینگ اون راجع به اتیکت فلاندران یه مقدار چیزایی گفته، از کجا میدونیم فلاندران بیشتر نگفته پشت پرده؟ من بذارید یه چیزی به شما بگم. من یک احساسی که از گفتگویی که سالش سال 1982 شروع 82 یعنی شروع سال 1361 ایرانی است با برنارد داشتم راجع به شب جلسه‌ای که 17 روز قبل از رفتن گوادلوپ اینا الیزه رفتن ازش سوال کردم و اونجا آقای دکتر برنار پروفسور برنار دل پری داشت از فلاندران که اولا اون دعوت من تعجب کردم کاری به اون جلسه نداشت، دو اون خودشو انداخت جلو و حتی ابا نمی‌کرد. می‌دونید آدم فوق‌العاده مثل محتاط بود در این چیزی رو متهم بکنه کسی را. درست؟ اما بعد میگفت ایشون برای خودنمایی ملاحظه حفظ سکره مدیکال رو نکرد و افتاد در دام ژیسکاردستان. این میگفت ایله تومبه دان لو پیش دو ژیسکار، پیش دامی براش. اما به من اجازه بدونید سیستم تصمیم گیری در فرانسه اینجوریست که وقتی میخواد یه همچین کنفرانسی باشه 5 تا 6 تا کمیسیون با متخصصین مختلف که هر کسی امکان داره زمینی باشه تشکیل میشن. اینا رو بهشون کمیته‌های ادهاک. درسته؟ کمیته‌های ادهاک منطقی است که آقای ژیسکاردستان قبل از اینکه میخواد بره گوادلوپ جلسه به اون مهمی و مسائل ایران که وجود داره کمیته ادهوکی تشکیل بده. تو اون افسر اطلاعاتی باش، کارشناس پزشکی باش، جزئیات این که الان رئیس جمهور گفتگوشو چجوری مطرح بکنه چجوری بحث بکنه باش کنه. قبول دارم خود رئیس جمهورم زرنگی که داره چیه، اما اینجا به این ترتیب نیست. البته الان اینجا هم همه شیرازه ها ترامپیان شده و هم خورده ها، اما قدیم ما توی فرانسه عادت به سلسله مراتب و یه سرمونیال و یک چیز فوق‌العاده مهمی راجع به این جلسات تصمیم گیری اینا داشتیم. آقای صفویان تا آخر عمر میرفته آقای برنار رو میدیده بحثا چیز. اما من یه سوال اینجا دارم، شما نامه هایی رو که خانم فرح بهش استناد میکنه توی کتابش اصل این نامه ها رو هیچ وقت دیدید یا نه؟ اصلش نه، برنارد هم ندیده. خب پس من اجازه بدید خیلی عذر میخوام این قسمت رو که میگم از من پخش نکنید چون قصد دعوا و کسی حل کردن ندارم. خانم فرح پهلوی و خاندان سلطنتی همه کاره امور مطبوعاتیشون در فرانسه سالهای قبل از انقلاب و بعد از انقلاب آدمی بود به اسم فریدون صاحب جمع. من فریدون صاحب جمع از کاراش میشناسمش.
فقط یه چیز براتون میگم، یه کتابی در مورد فریدون صاحب جمع، کتابی در مورد شاه ایران، منشی مخصوص به زبان فرانسه، یه چیز اعلیحضرت بود، درست؟ حالا خودش سرگذشتش یه بحث دیگه شد. اما آقای صاحب جمع آخرین کتابی که نوشته، کتابی نوشته راجع به سنگسار شدن زنی در ایران که مدعی می شود مخفیانه وارد ایران شده در منطقه کرمان و در منطقه کرمان داره میره اون جایی که بناس اون زن رو سنگسار کنن. کتاب رو که میخواد، کتاب موجوده، اسمش هست لپیده، پر فروش هم توی کتاب، تو کرمانی ما. خوب دقت کنید، میگه توی اتوبوس نشستم دارم میرم به طرف اون جایی که این زن رو باید سنگ باران کنم. خلاصه من میکنم و از دور در دامنه کوهها جنگل‌های زیتون رو میبینم که در باد میرقصن. گیاه شناسی کرمان در 1000 سال گذشته زیتون نداشته. منی که من تو کار مطبوعات و اینا راست آزمایی هم هستم، میرم از کجا این اومده تو ذهن صاحب جمع. صاحب جمع بچه کارکنان دربار و پدر که خونه کنار دریای شمالشونو دارن، هر وقت کوه پایه ای میبینه، چون دهی که میخواد بره اسمش کوه پایه است، میگه اسم ده کوه پایه است، قصهشو میگه. کوه پایه ای میخواد بره ببینه، کوه پایه پایین علمود، کوه پایه اسم پیمونتاست دیگه، فرانسه هم میگیم، ایتالیا، همه زبانهای دنیا. دهی که در بستر کوه قرار گرفته کوه پایه. اما خب ممکنه کوه خشک باشه، اورست باشه، کجا باشه. ذهنیت جوانی و بچگی آقای صاحب جمع کوه پایه، رودبار علموته و درخت زیتونش. به من اجازه بدید بگم آقای صاحب جمع یکی از متخصصین افسانه سازی بعد راجع به حوادثی که میخواد بگه. انسان در ببین، یکی دیگه از نویسندگان مشهور ایرانی مدعی شده که خمینی عضو اولین تیم فوتبال قم بوده در ایران. بابا در ایران تا وقتی که خمینی به عراق تبعید شده بود ما جز در تهران و اصفهان باشگاه فوتبال نداشتیم. خب به من اجازه بدید چی میگم؟ این یکی از مشخصات ما ایرانی هاست و به خصوص سطح روزنامه نگاری و رواج مطالبی که الان داریم. اگر شما به این پی بردید که در تدوین کتاب خانم فهریه پهلوی در سالهای بعد در اینجا صاحب جمع طرف مشورتشون بوده نسبت به این شک بکنید که آیا مدارک، من که حرف دارم میزنم، از خانواده سام سلطنه حیات و دیبا ما مصدقی هستیم، از جهت رابطه سام سلطنه میگیم 5 نفرشون حداقل میشناسم، 2-3 نفرشون رفیقم باشون. فرح پهلوی رو رفقای نزدیکش رو میشناختم، خودش هیچ وقت باش سر کار نداشتم. درست شد؟ اما روایت های گوناگون از ساده ترین مسائل دارن راجع به این مسئله بیماریا. یکی از خانواده دیبا یه چیزی میگه، یکی یه چیز دیگه ای میگه، آقای قطبی یه داستان دیگه ای میگه. من وقتی اینو نگاه میکنم باز میام سوال اینجا میگم خب این دیبا و اون دیبا درست پسر عموهای فرهن، قطبی پسر خالشه و من میدونم تو همه خانواده‌های ایران عمده ترین دعوایی که بعد برای نسبا میاد که هر چیزی بگه من آنم که از اون فلان که رستم باید فلان نسب بسازه، یکی از دعواها اینه که نشان از دو کس دارد این نیکپی را بگه از طرف مادرم چی هم از طرف پس در روایتاشون اینا باید من این مصحح بگیرم.
دعواها، حالا نمیخوام باید، اما عده‌ای گفتند بعد که قطبی که در تلویزیون کار میکرد 1.5 سال قبل از اینکه شاه حتی مسائل ایران پیش بیاد خبر داشته در تلویزیون که اعلیحضرت مریضن. کسی دیگری میگه نه، خود خانم فرهادی‌با میگه نه. من برای شما اون روز پشت تلفن گفتم، من باز همه این حرفا رو میگفتم خب هر کسی برای خاطر مسئله میگه، تا یک جایی منصور فرهنگ، اینو میتونید باش چک کنید. یک روزی منصور فرهنگ استاد دانشگاه در نیوجرسی، دختر فرح پهلوی که نمیدونم خودکشی کرد فوت کرد، اون دخترش شاگردش بوده بود در روابط سیاسی. منصور رساله دانشگاهی اون رو هدایت میکرده بود. گفت ضمن این یه بار یه حرفی اون به من زد، منصورم برای این که برام تعجب آور بود. گفت تا وقتی که رفته قاهره نمیدونسته باباش سرطان داره. دخترشو اجازه بدید؟ راجع بچه‌ها ممکنه. نه اما من اجازه بدید. من همون وقت برگشتم به منصور رفیقم گفتم چقدر این مرد از تنهایی زجر کشید. ببینید من به محمد رضا پهلوی کینه ندارم. 10 سال قبل در BBC به مناسبت سالگردش گفتم این ایران رو دوست داشت، اما میدونید اشتباه کجاست؟ در خاطرات باقر کاظمی، درست، مهذب الدوله، که اخیراً 5 جلد در ایران 4 سال 5 ساله در اومده که یادداشت‌های روزش می نویسه، خوندم که چطور شد که رضاخان سردار سپه تصمیم گرفت پسر جوانشو بفرسته مدرسه روزه سوئیس درس بخونه. دقیق الان میدونید باقر کاظمی و چجوری رفته با این حرف. انتخاب همراهان این حرفا رو جزئیاتشو میدونم. الان رفتم دنبالش گشتم در آوردم. من میگم که یه دوست فقط برای یه مسئله برای فقط مقایسه کنید. پدر را با پسر. رضاخان سردار سپه از 14 سالگی به عنوان امربر در لشکر قزاق که داعش تو اون لشکر قزاق سرگروبانه رفته کار کرد. از اون امربری این پادگان به اون پادگان، از همدان تا خراسان در 65 تا پادگان وابسته به لشکر قزاق خدمت کرده. تو پادگان شب خوابیده، صبح بلند شده، به چپ چپ گفته، به راست راست گفته. این رفتار ارتشی نظامی که بالاخره عمده ترین سمت شاه فرمانده کل قواست، حالا مشروطه هم که نشده چه بدتر، درست شده، میتونه سره از ناسره، درشت یا خوب رو تشخیص بده. نتیجهش چی میشه؟ در کشوری که هر زمانی بعد از فوت یک شاه یک جنگ داخلی بین کیاس؟ شاهزادگان. شاه عباس 4 تا برادرش رو کشته تا شاه شده. نادر پسرش رو کور کرده. درست شد؟ ناصرالدین شاه آخرین شاهی که با یک زد و خورد مفصل داخلی اومده، با برادرش وارد جنگ شده. رقیب شماره که مظفرالدین شاه ضل سلطان حاکم اصفهانه که به عنوان برادر خودش بیشتر صاحب سلطنت میدونه. تو نظام ایران خسرو و پرویز و بهرام گور بالاخره برای اینکه کدومشون تاج مالش باشه، روایت تاریخی ما میگه تاج رو گذاشتن وسط 2 تا شیر، گفتن اون کسی که جرأت کرد بره از وسط شیر برداره بیاره. درست شد؟ پس به من اجازه بدید که در این کشور و در این وضعیت مسئله جانشینی و این حرفا مسئله بسیار عمده و حساسی است. این که ولی عهد آماده شده باشه برای این کار، باید
شرط اولش اینه که ولیعهد را مدتی فرستاده باشنش سربازی بکنه، پادگان ببینه. میدونید علت فروپاشی ارتش ایران چیه؟ شخصی بخوام ببینم، سوبژکتیو، یه بحث علمی. ولیعهد جوان محمد رضا شاه اشکالش عبارت از اینه که با پسرش به پسرش تربیت نظامی مثل تربیت خودش نداده بود. درست؟ من به شما گفتم اون از 14 سالگی تو لشکر قزاق بود، همه جا بود. حداقلش از زمانی که لشکر قزاق از روس‌ها به علت انقلاب اکتبر میراث رسید به انگلیسی‌ها، از اون زمان تا روزی که سردار سپه بشه فرمانده کل قوا 5 تا جنگ در ایران برده بود. درست؟ پسر ایشون محمد رضا پهلوی مشخصری دیگری داشت. از اول فرستادنش مدرسه روزه سوئیس. اونجا بودم اتفاقا. خب اجازه بفرمایید. مدرسه روزه سوئیس. من هم اونجا به دلیل دیگه رفتم، استاداشو دیدم. درست؟ اما آقای محمد رضا پهلوی روزی که بناس بره سوئیس چمدونای ولیعهد رو میبندن. یه نفر همراهش میشه. آقایی که چی؟ باش نزدیک بود نه؟ چی؟ غیر از فردوست یه فردوست برابر. اجازه فرمایید. فردوست چرا همراهش میشه؟ چون ولی عهد وقتی به دنیا آمده 2 سال 3 سالشه، پدر فردوست آجودان مخصوص ولی عهده. پدر فردوست همینجور که با ولی عهد مدرسه‌ای که میسازن اول در کاخ مخصوص ولیعهد و میخوان همکلاسی پیدا بکنه، دنبال همکلاسی که میگردن، پدر فردوس موفق میشه بچه‌شو بفرسته توی مدرسه. پدر فردوس داره سرمایه گذاری راه آینده بچه‌ش میکنه دیگه، شوخی که نداره چه. خیلی خوب، هست قدم به قدم. پدر فردوس میخواد بیاد سوئیس، بناس 5-6 ماه میاد میمونه، بعد تموم میشه دورش سوئیس. اما پسرش میگن همراه والا حضرت ولیعهد یکی بره. تیمسار حسین فردوست به این علت میره مدرسه روزه، میشه همدم و هم گفتگوی چیز. روزی که محمد رضای پهلوی از سوئیس برگشته تو لشکر دانشکده افسری، درست؟ چند ماه میمونه تو دانشکده افسری دیگه، که روزی است که میخوان سردوشی بدن بهشون. پهلویش محمد رضا فردوس واساده. درست شد؟ یه روایتی از این روز وجود داره، عده‌ای گفتن به اشکال مختلف. روایت اشکال مختلف داره، اما یه چیزش مشخصه که رضا شاه وقتی میاد میخواد سان ببینه، میبینه نفر اول و نفر دوم دارن با هم دیگه حرف میزنن. برای رضا شاه این گناه ها غیر قابل بخش. باید خاطرات رضا شاه رو آدم در جسمی خوب دیده باشه که ببینه با یک قزاقی که یه دجمه لباسش وقت سان دیدن عقب افتاده چجوری عمل میکنه. میبینه این 2 نفر از میاد، یکیشون ولیعهد، یکیشون افسر پهلوشه. روایت رضا شاه چی گفت کاری نداریم. یه روایتش میگن که مقایسه کرد در اون با یک گفتگوی خیلی مردانه‌ای محمد رضا رو با دخترش، با خواهرش. درست شد؟ ادبم به اجازه نمیده که در این برنامه ضبط شده بگم، اما دنبالش جدید پیدا میکنه. یه روایت دیگه اینه که حتی اون افسری که پهلوش بود زد تو سرش افتاد توی حوض. من این حرفا رو نمیدونم، اما یه چیز قطعی است که رضا شاه خیلی ناراحت شده در اون روز و مسئله پیش اومده و باعثش فردوس، با همه این حرفا فردوس نزدیکترین آدم به شاه میمونه. به من اجازه بدید 40 سال بیام جلو، ناگزیرم هستم، بعد 40 سال که میام جلو میرسم یه روزی رئیس سازمان امنیت فرانسه آقای دو مقامشون در خاطراتش دقیق می نویسه که آقای ژیسکار دستن آدم فرستاده در نوفل شاتو، داره گفتگو میکنه با خمینی، شون موافق نیست با این حرف.
مجموعه چیزی یه آقایی در فرانسه اخیراً در مورد کارهای دومغانش و آرشیوش هم در آورد. اولین بار بود من تا به حال فکر می‌کردم که برای ایران آقای دومغانش قبل از گوادلوپ رفته، بعد از اون دیگه سر و کاری نداشته. آقای دومغانش هر وقتی که میره در ایران به عنوان افسر مسئول اطلاعاتی فرانسه، یک افسری داره به اسم تیمسار کاوه که از جانب سازمان امنیت و اطلاعات ایران، فرانسه زبونه، فرانسه هم بلده، مسئول پذیرایی از رئیس سازمان امنیت فرانسه شده. آقای دومغانش میگه رفتم ایران، هیچ کسی پیدا نمی‌کردم، کاوه رو 2 مرتبه پیداش کردم، گفتم من میخوام ببینم کی الان در مورد ارتش تصمیم میگیره. درست شد؟ میگه کاوه 2-3 نفر دیگر آورد گفتگو کردن، گفتن اعلی حضرت وقتی داشتن از کشور میرفتن بیرون گفتن قائم مقام من، اصطلاح فرانسوی میگن التق اگو، یعنی چیزی که عین منه. کیه؟ میگه فردوست. آقای دومغانش میگه رفتم، گزارش بد داده، گزارشش رفتم بالاخره فردوست رو دیدم، گفتم راه حلی جز این باقی نمانده، نیروی هوایی چه کار میکنه؟ میگه فردوست گفت کار از کار گذشته است، هیچ کسی کاری ازش در نمیاد. به من اجازه بدید، من با فردوست مخالف نیستم، به صلیبش نمیکشم، میخوام ببینم چرا فردوست این حرف رو میزن. ببینید فردوست به عمرش یه شب تو پادگان نخوابیده. اگه فردوست 1 میلیمتر از خون رضاخان سردار سپه توی وجودش بود، میدونست پس بحث اینه یا با هفتیر خودمو بکشم یا اونا. خیلی عذر میخوام، شما در کشوری هستید که در این کشور آقا محمد خان قاجار بر لطف علی خان زند پیروز میشه چون نظامی تره. در امر نظامیگری و اونم که موضوعش تاج کیانی باشه که تعارف و شوخی نداریم، که به تو دو چیز گیرن بر مملکت را، یکی پرنیانی یکی زعفرانی. مال دقیقیه. دقیقی اینا 1000 سال 1100 سال قبل گفته، 500 سال قبل از ماکیاول. من وقتی ماکیاول رو میخونم میبینم دقیقی در 15 تا شعر تمام حرف ماکیاول زده است. و به اجازه بدید به عنوان مفسر ماکیاول، مفسر دقیقی، خودم رو صاحب نظر میدونم. خب اگر شما در اون کشور کسی رو کردید قائم مقام پادشاهی که در یک لحظه باید بتونه تصمیم بگیره، چیکار کردید؟ نیروی نظامی این کشور رو از بین بردید. نتیجهش 40 سال بعدش یه صحنه آخر انقلاب ایران رو بهتون میگم. دقیق من الان برای نوشتن اون کتابم که راجع به گروگان هاست، آرشیو کارتر و آرشیو ایالات متحده آمریکا رو دیدم. توی کتابم نقل کردم ازش. در واشنگتن انشقاق و اختلاف اساسی در ایران که منجر به این شه مغز تصمیم گیرنده نتوانه تصمیم بگیره، در ایران نیست، در واشنگتنه. حالا چی شده که واشنگتن صاحب اختیار شده بحث دیگه است. در دوره رضا شاه هیچ وقت نه انگلستان صاحب اختیار بود نه خود رضا خان تصمیمش رو میگرفت. در واشنگتن دعواست شدید بین 2 تا نهادی که در ایالات متحده آمریکا به دلایل مختلف در 3 دهه گذشته قبلش شکل گرفتن و اینا در امور سیاست خارجی با همدیگه به طور دائم در حال جنگن. علتش بحث دیگه است، هنوزم در حال جنگن. با وجود اینکه برانس الان در بالای CIA و آقای چیز با هم کلاس بودن، رفیق بودن، اما طبیعت 2 تا کاره. نشنال سکیوریتی کانسیل با مرکز قدرت و فرمانده کل قوا سر کار داره و با نظامی ها مسائل نظامی ارزیابی میکنه، حسابی چیز تحلیل میکنه. وزارت امور خارجه با دیپلمات ها سر کار داره، سیاسی تحلیل میکنه. مشکل خلقیات و خصوصیات برژنسکی و خصوصیات وزیر خارجه وقت آمریکا نیست. ونس. درسته؟ مشکل در 2 تا حرفه است.
و جمهوری ایالات متحده آمریکا بعد از دوره برادران دلس، دوره آیزنهاور، این نشنال سکیوریتی کانسیل رو گندش کرده، بادش کرده که الان همه جا آدم داره تا به ترامپ میرسه. چه فاجعه است دیپلماسی ترامپ با نشنال سکیوریتی کانسیلش. آخه بولتون به درد پهن جمع کردن یه پادگان نمیخوره. بولتون جانشین جان فاستر دالس شده. دالس شده. ای بابا از کجا به کجا آمدی؟ خوب به من اجازه بدید چی بگم. پس اما آقای برژنسکی نظامیه، اما نظامی میبینه مسئله. در 10 ساعت آخر قبل از سقوط شاه، یعنی در شب 19 بهمن تا صبح 22 بهمن، یکی از حوادث عمده که اتفاق میفته در آخرین لحظات چیه؟ آقای برژنسکی میگه دیگه تردید نباید، باید پلن آ اجرا نشده، پلن ب اجرا نشده، بخواید براتون شرح میدم چیه. پلن سی اجرا شد. پلن سی اینه که نیروی هوایی ایران حتی اگر لازم باشه در تهران بمباران بکنه. خب به من گوش بدید. فرماندهان نظامی اعلام بی‌طرفی کردن. آقای برژنسکی میگه گاست رو برای من پیدا کنید. گاست افسری است که سمت فرماندهی نظامی داره نسبت به 50,000 مشاور نظامی آمریکایی در ایران بودن اون مدت قبلش. در اون زمان رسیدن به 7,000 تا بیشتر نبودن. سیستمش هم عبارت از این بوده که همیشه دوبل بوده که اگر یک روزی این ارتش داخلی کلا مضمحل شد، ما راه حل جانشینی داشته باشیم. درست؟ آقای گاست نیست. کجاست؟ دسترسی بهش نیست. با آقای سلیمان تماس میگیره. با اینکه آقای برژنسکی با سلیمان معمولا تماس نمیگیره. سلیمان مربوط به ونسه. با هم اعتماد ندارن اصلا. اینو سلیمان توی خاطراتش میگه. توی یادداشتاش میگه برژنسکی به من زنگ میزنه میگه گاستو میخوام. میگه پلن سی باید میگم چی؟ برژنسکی میگه این با چه زبونی دارم من باش حرف میزنم؟ پولنی من باش، لهستانی من باش حرف میزنم؟ خاطراتشو بردارید ببینید. من لهستانی باش حرف نمیزنم که این مثل اینکه جز لهستانی نمیفهمه. بابا گاست توی زیرزمین مرکز فرماندهی ستاد ارتش در منطقه گالف لویزان الان زندانی شده. در بسته اونجا یه کدی میخواد که اون کدش کسی که بیرونه فرار کرده نیست، نمیدونیم کجاست، نمیدونیم با چه کدی وارد اونجا بشیم. یه بخش فرماندهان نظامی ایران به اضافه ژنرال گاست توی اون اتاقن. پرشت مسئول دسک ایالات متحده آمریکا در ایران در واشنگتن دنبال برژنسکی شماره کدی بهش میده که این کد رو برسونید به گاست. کد پرشت طرف گفتگوش در ایران چیه؟ سید محمد بهشتی. پرشت تمام آدماش از دست داده. حتی اون کسی که کد در گالف را داشته ناپدیده. به آقای بهشتی میفرسته. اما پرشت کار جمع کرده عملاً از واشنگتن هدایت کرده سیاست وانس رو که انتقال قدرت به طرفداران خمینی است. حالا بحثی ندارم، درست شد؟ طرفداران خمینی در اون زمان یعنی انتقال قدرت به دولتی که ظاهرش نشه دولت مهندس بازرگانه، معمارهای اصلیش یکی آقای بهشتی است، یکی آقای دکتر یزدی است. آقای پرشت براش مسئله نیست که شماره تلفن جایی که گاست رو باید پیدا کرد، کد در ورودی رو به آقای بهشتی هم. آقای بهشتی کد که داره میگه این گاست رو میخواد. چی میتونه بگه گاست کجاست؟ اون گاست توی چیزه گلفه.
به 4 تا دونه پاسدار مسلح اونجا سید علی خامنه ای میگه برید گال. سید علی خامنه ای که آخوندی از مشهد اومده، مسائل نظامی نیست واقعا. یکی از دلایلی که سید علی خامنه ای الان فرمانده قوای ایرانه اینه. سید علی خامنه ای با چند تا پاسدار میرن در آهنی ضد گلوله زیرزمین لبیزان رو باز میکنن، ژنرال گاست رو میارن بیرون میبرن سفارت آمریکا. اما برگردم به تیمسار فردوس، چه انتظاری دارید از نظامی که یک شب به عمرش در پادگان نخوابیده، در ارتشی که اولین فرمانده کل قوای ارتش نوین متحد الشکل رضاخان سردارسپه، بهتون گفتم از همدان تا خراسان در 65 تا عملیات نظامی قبلا شرکت کرده، در ارتشی که بعد از رضاخان سردارسپه در دوره محمد رضای پهلوی، من یه رساله دانشگاهی نوشتم راجع به نقش سیاسی ارتش در ایران سال 1971. توی اون رساله استاد راهنمام لئو هامون، یکی از متخصصین نقش نظامیان در دنیای سوم بود، استادم بهم گفته که شما، متنمو دادم بهش، گفته نه شما راجع به این که ستاد ارتش ایران اختیاراتش چیه، چقدره و کیا رئیس ستاد ارتش بودن خوب کار نکردید. من برگشتم 2 مرتبه، 2 ماه این طرف و اون طرف دنبال این گشتم که رؤسای ستاد ارتش ایران کیا بودن. موضوع منم این بخشش مربوطه به بعد از شهریور 20 بوده، قبلشو بحث دیگه بوده. در اون دوره میبینم کسی که بیش از همه رئیس ستاد ارتش بوده کیه؟ سپهبد حاج علی رزمارا یا سرلشکر حاج علی، بعد از مرگش سپهبد شد حاج علی رزمارا، که میرم بیوگرافی پیدا بکنم دیگه، افسر فارغ التحصیل مدرسه پیاده نظام فرانسه است با نمره درجه اول. در زمان 4 سال و نیمی که رئیس ستاد ارتش ایران، حساس ترین دوره است، از سال 1323 تا سال 1323 تا سال 1327، یعنی سالی که در ایران ارتش سرخ هست، آذربایجان هست، کردستان هست. این حاج علی رزمارا حداقل در 150 کیلومتر دور و بر تهران در پادگانایی که داره، فرماندهان پادگان‌های 150 کیلومتر دور تا دور تهران هر روز صبحی که بلند میشن نگرانن که مبادا رئیس ستاد ارتش بیاد بازبینی بکنه. سر زده میاد، اطلاعی نمیده به کسی. تو پادگان بزرگ شده، پادگان تو جیبش. عمده ترین خطر نظامی که از سر محمد رضای پهلوی رفع شده رزماراست، نه قرنه‌ای. درست شد؟ من اعتقاد دیگه هم دارم که یعنی اینم گزارش پزشک قانونیش هم دیدم قتل رزمارا را. الان دیگه دکومانتری هم مستندی هم در این راستش در اومده. رزمارا با گلوله‌ای که طهماسبی از 25 متری انداخته کشته نشده، به چونش خورده. گلوله‌ای به رزمارا خورده از فاصله 25 سانتی متری به پشتش که پشتش ورود گلوله است، از سینه این اندازه اومده بیرون. اون گلوله توی آمبولانس زده شده به رزمارا. خب به من دقت کنید، تو آمبولانس کیان؟ آقای علم و محافظش. و به من اجازه بدید لابلای خاطرات علم، همون ترتیبی که میخونم که میخواد مسئله دختر خانمایی که میخوان بیان چطوری از اولیاء حضرت فلق قایم بمونه این حرفا، و یک نوع همکاری تباینی پل و پختی بین خادم و مخدوم هست. در مورد رزمارام صحبت که میکنه، صحبتش نه چه دیدید جلال حضرت سرش نفله شد، سر شما به سلامت باد.
خیلی بیش از این نمیبینم. اما من الان به عنوان محقق تاریخی بگم میگم بالای 80% احتمال این رو میدم که داستان قتل، چون رزمارا مشخص دیگه داره که مشخصش برای من رزمارا لایک‌ترین فرمانده ارتشی است که ارتش ایران به خودش دیده. رزمارا تحصیل کرده فرانسه است. عده میگن شاپور بختیار لایکه چون فرانسه بزرگ شده بوده. من میگم رزمارا در دوره تحصیلات نظامیش کمتر از شاپور بختیار فرانسه رو نشناخته بود. چند سال قبل از اونم بود، دوره صلح فرانسه بود نه دوره جنگ فرانسه. برای لایک بوده. رزمارا مخالف شماره یکش آخوندبازیه. مال اینه که کاشانی مخالفشه. اما رزمارا مخالفتش به اون خالص. رزمارا میدونید چه کار کرده اومده تو ارتش؟ که تمام آخوندهای ایران رو 10 سال قبل مخالف خودش کرده. در ارتش، حتی ارتش رضاشاه، قاضی اسکری که برای تمام واحدهای ارتش باید معین بشه چی معین میکنه؟ دربار معین میکنه. درست شد؟ آقای رزمارا در تجدید سازماندهی، چون اون دربارم میره بخشش که بخش عمر روحانیتش داره، آدمای مثل شریف امامی توش بزرگ شدن، بچه آخوند، سید جواد شهرستانی توش بزرگ شدن، آخوندایی که به قول خود سلطنت طلبان الان آخوندولوژیشون خوبه. این اصطلاح مال مرحوم پاکروان خدا بیامرزه که اونم من شناختمش، خیلی براش احترام قائلم. یکی از خدمتگزارترین آدمای این کشور بود. خاص یه دوره هم این کشور نجات بده نگذاشتن. و کی نگذاشت؟ نعمت گچه. نعمت الله ناصر شعور نداشت. اون زبان آقا من کتاب فروشم. توی کتاب فروشیم 90,000 جلد کتاب دارم. فرصت اینو داشتم که یک باری رزمارا وقتی که سفیر ایران در فرانسه بوده بهم بگه خونم بیا ببینم. میخوام سفارت خونم بیا. چون اون رئیس ساواک بود، من زندانیش بودم دیگه. خب هم دیگه رو میشناختیم از دوره زندانم. وقتی وارد خونش شدم شما رو دعوت کرد خونش؟ بله. تو اتاق تیمسار 1/3 کتاب فروشی من کتاب هست. تیمسار کتاب خونه. تیمسار فرانسه میخونه و مینویسه، انگلیسی میخونه و مینویسه. من خسرو دادم در یه جریان دیگه باش آشنا شدم. چی کار داره به اون؟ اهل آنالیز، اهل تحلیل. حالا پاچه‌ها بحث دیگه است. نتیجه عبارت از چی میشه؟ آقای فردوستی که کوچکترین منش، روش، اخلاق نظامیگری نداره، اعلی حضرت اختیار نیروهای مسلح رو دادن به اون رفتن. میدونید خاطرات قره‌باغی رو بخونید، دردسر شمارش قره‌باغی چیه؟ میخواد قبل از اینکه شاه از ایران بره اختیارات رئیس ستاد ارتش زیاد کنه. اون آقایی که به من گفت برو ببین رؤسای ارتش، وقتی آقای چیز بهش گفتم و گفت بعد از آقای رزمارا کی بوده؟ گفتم یه نفر دیگه از 3 سال و نیم بوده. گفت رزمارا رستش چی بوده؟ گفتم پیاده نظام. گفت دومی رستش چی بوده؟ نمیدونستم، گشتم موزیک. استادم بهت گفت این ارتش اپراست. مینباشی ها ندارم میگم نه رئیس دفترها اخویشون که سرود ملی هم آهنگش ساخته، من کاری ندارم بهش. اما به من اجازه بدید لشکر قزاقی که سرلشکر بوزرجمهری رئیس ستاد ارتش اولشه، حتی اگه تحصیل کرده فرنگه، سرلشکرهایی هستند مثل ارفع و کی که اینجا یا اونجا تحصیل کردن، نظامی هم هستن. درست؟ جهانبانی شوخی چه نداره. کتاب از نبرد ساری داشت تا سقوط سمیتقو رو ببینید چی میگه راضی به خود این نظامی اصلا یه مرتبه اومده. آقای قره‌باغی بدبختیش این شده که میگه آقا رئیس ستاد ارتش دیگه هیچ کار است، فقط به کارهای تشریفاتی میپردازه.
نیروهای مختلف که درست کردید در سلسله مراتب فرماندهی کل، فقط شخص فرمانده کل که و دفتر فرمانده کل که اینا رو یک سو میکنه. نیروی هوایی و نیروی زمینی و نیروی دریایی و نیروی هوابرد برای خودشون یک کمیته که عادت کرده باشه، کمیته فرماندهی مشترک داشته باشه ندارند. همه اینا تو دفتر ویژه انجام میشه زیر نظر کی؟ قره‌باغی. قبل از اینکه شاه سوار هواپیما بشه بره ایران، از ایران خارج بشه، دفعه آخرین کسی که دنبال اعلیحضرت از پلکان هواپیما میره بالا تیمسار قره‌باغی. تیمسار قره‌باغی پرونده‌ای داره در دست خودش، تو خاطراتش هم میگه که این پرونده خلاصش اینه که اعلیحضرت در زمانی که نیستنشون اینجا اختیارات بدن به رئیس ستاد ارتش بتوانه نیروهای سگانه رو بهشون رابطه فرماندهی داشته باشه، نه کار ستادی بکنه. اختیارات ستاد ارتش کم شده زیاد. اعلیحضرت امضا نمی‌کنن اینا. اعلیحضرت امضا نمی‌کنن اینا. نتیجهش میدونید چی میشه؟ در هفته آخر، در 3 روز آخر بین 19 بهمن و 22 بهمن برای اینکه نیروی هوایی و نیروی هوابرد، هلیکوپتر و نیروی زمینی با هم هماهنگ بشند، هیچ کدوم حرف دیگری رو گوش نمیدن. اختلاف باید تلگراف بشه به قاهره، از قاهره تلگراف بشه به آسوان. من حسابش دقیق کردم 6 ساعت حداقل طول میکشه. جوابش بیاد 6 ساعت. کدام فرمانده نظامی است که در یک میدان جنگ با تأخیر 12 ساعت برای ارزیابی صحنه و فرماندهی تونسته جنگ رو ببره؟ هویزر چی بود؟ چی؟ هویزر. حالا اجازه بدید خط هویزر رو ببینید. هویزر یه مسئله است. ایالات متحده آمریکا که بعد از داستان گوادلوپ و این حرفا تازه به صرافت افتاده که بابا خانه‌ای که بنا کردیم از پای بس سسته، به 1 نفر آدم همه چیز ختم میشه و این 1 نفر آدم مریضه، نمیتونه این حرفا. هویزر آمده فقط خلأ این فرماندهی کل رو به کمک اون 50,000 تا مستشار نظامی حل بکنه. مسئله این که نقاط امنیتی در ارتباط به شوروی این حرفا که دغدغه شماره که برژنسکی است، این در ذیل قضیه است. اصل قضیه اینه. چرا هویزر اومده ایران؟ ایالات متحده آمریکا نظامیای دیگری داره که بیانشون. ببینید ایالات متحده آمریکا ایران شوارتکوف هم فرستاده، افسر این غزاهای ما. میدونای ایران بزرگ شده. تو خود همین نظامیایی که آخرام داشتن کسایی داشتن. من خیلی رو نظامیای آمریکایی کار کردم. بعد کتاب خوندم، مطلب خوندم. پرشن گلف رایفلز تو جیبمه. شما میگید بهش پرشن گلف رایفلز، خودشون میدونید چی میگن به خودشون؟ بین خودشون خودشون به خودشون نمیگن پی جی آر، میگن پی جی بی، پرشن گلف باسترز. تمامشون افسرهای آمریکایی هستند که در زمان جنگ دوم اومدند در منطقه ایران و خاورمیانه عملیات جنگی هم بوده. نظامی هستند. میخوام بگم اینا یه آمریکا کم که نظامی نداره در مورد ایران، چرا از اون نظامیاش نمیاد؟ یه دلیل داره. برگردم تو گوادلوپ. تو گوادلوپ آقای کارتر به دلایل مختلف با وجود اینکه مسئله ایران مسئله ویژه انحصاریشه، مسئله آمریکاست، انگلستان تو ایران حرفی نداره دیگه، از کوتاه 28 مرداد به بعد حامی اصلی ایران و صاحب اختیار اصلی ایران ایالات متحده آمریکاست. خودش در درجه اول نگاهی که به طور دائم با آمریکا داره به جای اینکه موقعیت خودش داشته باشه عبارت از یعنی بعد از 28 مرداد آمریکاست. اما در گوادلوپ به بعد یه وضعیت جدید پیدا شده. در کنفرانس سران 4 کشوری که همشون هم عضو ناتو هن. درست شد؟ مسئله ایران مطرح شده. فرمانده نظامی که میخواد بیاد اینجا کسی باید باشه که ناتو
اعتباری داشته باشه. علت این که هویزر رو فرستادنش ایران اینه که بالاترین ستاره های ژنرالی رو در فرماندهان ناتو که در اروپا هستن داره. هیچ دلیل دیگه آمدن ایران نداره. نتیجهش میدونید چی میشه؟ من باز خاطرات هایزر رو میخونم. 2 جمله از خاطرات هایزر براتون نقل میکنم که برای من مثل پتک تو سرم خورده. Suddenly I felt that I am the king of Iran. رو حل دعوای فرماندهان نظامی ایرانیه. میگه این از اون گوش نمیده. Suddenly I feel that I am the king of Iran. من سرم ترکیده. هایزر به قوزک پرشین گفت بسترا نمیرسه. هایزر با شوارتکوف زمین تا آسمون فرق میکنه. ژاندارمری ایران شوارتکوف پدر این شوارتکوفی که بعد عراق جنگش بود. چطور شده که افسری به اسم هایزر که فقط چون درجه میگه من حس کردم جانشین نادر و کوروش و داریوشم. خدمتتون suddenly I feel that I am the king of Iran. چند صفحه بعدش yesterday خبر اومد که در شرق ایران در یک شهر مذهبی مرقد امام سوم شیعیان عده‌ای کشته شدند. بابا رضا پهلوی، محمد رضا پهلوی، سیروس رضا پهلوی، 3 نسلن. هر 3 تاشون یه چیز مشترک دارن، رضاست. چطور یه کسی اومده suddenly he feel the king of ایران که نمیدونه امام سوم شیعیان در کربلا دفنه نه در مشهد؟ ببین نجید مولا ناقتی هستی ها، ظرافت‌های تاریخ در جزئیاتش. میگوین فرانسوی های شیطون تو جزئیات. عده زیادی تا ماکیاول بحث اینو کردن چه سرنوشت اوگوست مربوط به دماغ کلئوپاتر بود یا نه، که خوشگلش میکرد یا خوشگلش نمیکرد. اوگوست امپراتور روما. حالا من میگم نه، اگر در کشوری مثل کشور ایران کسی خودش رو شاه ایران بدونه بخواد امورش رو حل و فصل بکنه که این کس نمیدونه فرق کربلا و مشهد چیه، اینو باید بستش به آخر توی پادگان مدتی. خب دقت میکنی؟ پس به من اجازه بدید بگم روند کمپلومنیا رو بندازیم دور، بیام ببینیم چه شده. یه حرف بزنم چرا محمد ششم هنوز پادشاه مراکش؟ چرا پادشاه اردن هنوز پادشاه اردنه؟ 10 برابر ایران بحران داشتن دیگه. حسن دوم پدر محمد ششم 4 تا کودتا شد علیهش میشه. درسته؟ چرا؟ میدونید چرا؟ خاندان سلطنتی مراکش همزمان با پایان صفوی‌ها به وجود اومد. اسمشون خاندان علویه. شیعه نیستن اصلا و ابد. از قبایل مرابطون مرز بین آفریقان و جنوب صحرا، شمال آفریقا و جنوب صحرا، شمال صحرا. اما اومدن ادعا کردن که ما علوی هستیم. عین صفویه، عین سعدی که میگه در وادی حجاز قلتبانی یافتم گیسوان بافته که من علویم. ادعا کرده علویم. اما یه مشخصه داره. حسن دوم میدونید به چه بیماری مرد؟ سیروز. افراط در خوردن الکل کبد باد کرد مرد. عین حسین اردن. اما حسن دوم پادشاه مراکش مسجد بزرگی هست در رباط، اگه رفتید برید ببینید، که باباش بود بعد این ساخته. این مسجد محمد پنجم، حسن دوم، محمد ششم یه مشخصه دارن. هر
جمعه آخر ماه، آخرین جمعه ماه، لباده سفید میپوشن، سوار اسب میشن، میان اونجا پیش نماز جماعت میشن تحت عنوان امیرالمومنین. کماندور یه فرانسوی آمریکایی کتاب مفصلی نوشته راجع به طبیعت حکومت، میگه امیرالمومنین. خوب به من اجازه بدید، ایران یا خاندان سلطنتی پهلویشون، هر سه تاجدار و مدعی تاجشون اسم آخر رضا رو از اسمشون حذف میکنن، یا حداقل میدونن که از اولین آموزش هایی که دارن بگیرن اینه که تولیت مشهد اهمیتش از داستانه پادگان کمتر نیست. خب به من دارن. وقتی بنا شد شاهزاده آینده رو که میخواد بیاد پادشاه ایران بشه بفرستی مدرسه روزه فقط درس بخونه بیاد، تخم ضعف و از هم پاشیدن اون سلطنت رو کاشتی. چرا این کار کرد؟ خودش نظامی بود میدونست. اجازه بدید من چراشا سوبژکتیو اصلا نمیرم، ابژکتیو حاضرم بهتون بگم. برای ابژکتیوش ببینید، ناصرالدین شاه قاجار آخرین پادشاه مقتدر شما شدیم، 50 سال هم حکومت کرد، صاحب قران بود دیگه. بهترین کتاب، من یکی از بهترین کتاب‌های تاریخ ایران هم عباس عنایت راجبش نوشته، The Pivot of Universe، قبله عالم. حذف کردم، کتاب علوم سیاسی است. اما ناصرالدین شاه قاجار دستور چه میخواد بده، چه جوری دستور میده؟ همه نامه ها رو میخونه، تو حاشیه‌اش با خط خودش دستور میده. خط خوش هم داره، یادش دادن خط خوش داشته باشه. پیامی که فتح علی شاه قاجار برای ناپلئون بناپارت نوشته یکی از زیباترین قطعات خط فارسی است، به خط خودش نوشته. تو موزه کتابشناسی فرانسه است. ناصرالدین شاه قاجار دستوراتش رو خودش حاشیه پرونده ها می نویسه و صدر اعظم اون دستوراتی رو که اعلیحضرت حاشیه نوشتن کپی میکنه، میگه دستور اعلیحضرت اینه. رضاخان سردارسپه هوای نوشتنش خیلی سخته، دستور میده به وزرای دربارش که وزرای دربار خوب انتخاب میکنه، اهل خوندن نوشتن. ببینید از جمعش بگیرید پدر دینجوی جنرال جمع تا حتی اون که کشتش تیمورتاش، آدمای وزنه دارن سنگ. ابوالقاسم امینی برادر بزرگ علی امینی، پسر خانم فخرالدوله و امین سلطان، امین دوله، یعنی علم درباری و رئیس تشریفات اعلیحضرت آقای حاجب الدوله حاجبیه. 7 پشت در خاندان قاجار این کار رو کردن. خوب به من دقت بکنید، رسم و آداب سلطنت یاد گرفتن. پس ناصرالدین شاه حاشیه می نویسه، رضا شاه میگه، اعلیحضرت محمد رضا شاه پهلوی چطور فرامین ایشون رو میفرستن؟ اسم فرامین ایشون چی میگن بهش؟ ناصرالدین شاه اسمش فرمانه. فرمان نبود. رضا شاه فرمان ملوکانه است. ایشون منویات یعنی چی؟ یعنی نیت‌های اعلیحضرت رو. پس اعلیحضرت قبول شده یه واسطه‌ای برای خودش تهیه بکنه که اون واسطه میگه من کسی هم که منویات اعلیحضرت رو تشخیص میدم، نیتشون رو تشخیص میدم. در چین یه قصه‌ای نقل میکنن که یکی از امپراتوری چین سخت مریض شد، داشت میمرد. یک طبیبی براش پیدا کردن، از این چیزای بودایی بود. این طبیب اومد گفت من تو رو معالجت میکنم به یه شرط، از این به بعد اجازه بدی به من که هر تصمیم مهمی که میخوام بخوای بگیری در گوش دعایی بخونم که خوب رو تشخیص بدی. قبول میکنه، معالجهش میکنه، خوب میشه. از اون به بعد اون چیز بودایی میاد توی گوش امپراتور، در مواقع یه فوتی میکنه. کم کم همه درباری‌ها میگن قدرت دست اونه نه دست خاقان. منویات نویس قدرت دستشه،
چه من بیاد نویسه اعلیحضرت؟ اعلیحضرت کاری کردن کم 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 که دایره مورد اعتماد بودنهای خودشون رو تنگ کردن در اسرار که یا علم یا آقای فردوست. علم بیمار میشه میمیره، علم سیاست نداره، سیاست مداره خوب نیست، اما سیاست مداره ببخشید سیاست مداره یه مقداری نابکار بودن هم میخواد دیگه، نه سیاست مدار چه نیست. یه مرتبه همه کاره امور ایشان در کنترل ساواک، در کنترل ارتش، در کنترل مطبوعات، رأسشون میشه تیمسار فردوست که به من اجازه بگم تیمسار فردوست یه شب تو پادگان نخوابیده. تیمسار فردوست سمبل برخاسته از قبیله بادمجون دور قابچیناست، متملقینه. چرا میخواهید در یک زمان بحران که مرد جنگی خواهد و مرد کهن، اسب جنگی خواهد و مرد کهن، درست؟ اینجوری از هم نپاشه. پس بیایید به من اجازه بدید یه چیز رو بگم. یک، نگاه کنیم، شما من گفتید میخواید تاریخی ببینید، در 100 سال گذشته نهاد سلطنت در ایران چه سرگذشتی داشته. عده‌ای فکر میکنن قوی شده و همه کاره شده، من میگم ضعیف شده و هیچ کاره شده. دو، در بدنه اجتماعی اونهایی که معمولا نهاد سلطنت رو به چالش میکشیدن و جانشینش میشدن چه سرنوشتی داشتن و به کجا کشیدن. اگر تاریخچه حداقلش 1100 ساله تا آمدن پهلوی رو در ایران نگاه بکنم، یعنی آخر سامانیان تا پهلوی، سلسله های سلطنتی ایران که سلطان همه کاره بود، سلطان اختیاراتی که سلطان ایرانی داشته هرگز لویی 14 فرانسه نداشته، خورشید خدا روی زمین نداشته، هرگز امپراتور آلمان نداشته. این سلاطین در این 11 قرن سلسله های سلطنتی ایران، میدونید متوسط سنشون چقدره؟ 130 سال. صفویه 220 سال عمر کردن، قاجار 175. متوسط سنی کل سلسله هایی که مناطق مختلف ایران چه ملک و طوایف میتونیم بگیم به نوعی محور اصلی ایران را حکومت کردن 130 سال. این 130 سال همه این سلسله های سلطنتی هم که اومدن قدرت به دست گرفتن ریشه کوچنشین دارن. ایلیاتیان. تبار ایلیاتی یعنی یه طایفه کوچیک در جنگ و کشمکش روزمره بدل به بزرگ میشه. قشنگ تو بختیار رو میبینیمش، میشه 7 لنگ 8 لنگ، ائتلاف اینا با همدیگه میشه ایلخانی. یه فرمانده ایلخان یک زمانی میشه سبکتکین، یه فرمانده ایلخان میشه محمد غزنوی، یه فرمانده ایلخان میشه خوارزمشاه، یه فرمانده ایلخان میشه غیاث الدین بچه مغول تموچین. حتی سلطان محمد خدابنده، یکی از مشخصات دوره مغول اینه که زندگی کوچنشین 2 مرتبه در ایران 2 برابر شد به علت کشتارها و از بین رفتن مراتع، تا ما میرسیم به قاجار. تمام سلاطین قاجار فرزندان آقا محمد خانند. همیشه این سلسله های سلطنتی یه دوره اوج دارن که سلاطین مقتدری هستن، یه دوره ضعف دارن. علت اصلی ضعفشون دعواهای درباریه، مشخص کردن اون چیزی که بهش میگن ترتیب توارث. کی وارث تاج تخته؟ در بین این برادرها کشت و کشتار شده، بالاخره یکیشون تونسته برادرای دیگه شد یا منقاد بکنه یا منکوب بکنه یا فراری بده یا بکشه، اغلب بکشه و شده مطلق. این اندازه شده که در اصطلاح زبان فارسی یک چیزی داریم از عربی گرفتیم، ما دبیران ایرانی میگن الملک و عقیم. ملک سلطنت نازاست. چرا؟
چون میگن که برای اینکه سلطان بشی باید پسرتو بکش. به من بفرمایید ببینم که در 500 سال گذشته ایران 2 تا مقتدر در این سلاطین ایران نام ببرید. پهلوی رو استثناء کنید دور جدید. 2 تاشون که نام‌آورترینن در کل تاریخ ایران 500 ساله اخیر ایران. صفوی رو چی؟ پهلوی رو گفتم بذارید کنار. شاه اسماعیل صفوی اسماعیل صفوی این اولیشونه، درسته؟ تو اسماعیل صفوی بزرگترینشون اسماعیل نیست، عباس، درسته؟ دومیش افغانا حمله کردن ایران رو گرفتن نابود شده، این 17 سال بعدش هندو میگیره. هیچ کدوم از پادشاهان ایران به این اندازه به این سرعت کشور گشایی نکردن، نادره. میدونید وجه مشترک اینا چیه؟ هر دوشون ولیعهدشون رو کشتن و کور کردن. هر دوش بچه مشترک دیگه ندارن. هر دوشون سلاطین مقتدر بودن، سیاستمدار بودن. شاه عباس سازنده بود. از اصفهانی که ساخته بگیرید و برید تا کجا. شاهی که بزرگترین قدرت رو در تاریخ سلطنت ایران داره، یه روایت عمومی هم ازش نقل میشه. با قیافه مبدل شبا میرم ببینم رعایاش چی میگن. منویات نویس نداشت. به بارعام هم اکتفا نمیکرد. با قیافه لباس مبدل میرفت توی حموم میخوابید شب ببینه که توی کوچه بازار اصفهان راجع به شاه چی میگن. خب به من اجازه بدید نادر به فرم دیگه. می نیست. این شیعه هم داشت عوض می‌کرد. نه ببینید شاه نبودش هم مگه شاه اسماعیل شیعه بود. شاه اسماعیل 2 نسل بود شیعه. شاه اسماعیل وقتی که پدرش اجدادش اینا چه جزء اومدنشون شمال ایران فرار کردن از دست امپراتوری عثمانی، به فکر این افتادن که با آخوند اونجا ازدواج بکنن خودشون. یه مرد شاه اسماعیل صفوی که شما شاه اسماعیل میدونید تو جامعه تواریخ صفوی چه طایفه مختلف صفوی میگن. شاه اسماعیل می‌خواست ادعا بکنه من خود مهدی موعودم. درست شد؟ چرا ادعا شد گرفت؟ مشاورین مذهبیش بهش گفتن اگه ادعا بکنی، بعضی از شیعیان هستن سنتی دارن که میگن اگه کسی گفت من مهدی موعودم سعی بکنید بکشیدش. اگر تونستید بکشیدش معلوم میشه مهدی موعود نبوده، ثواب کردید. اگه نتونستیدم که خب مهدی موعود دیگه میبخشید. خب اما شاه عباس اما مورخش میگه، مورخ جامعه تواریخ میگه در تبریز دستور دادن 5000 نفر 5 تومان، هر 1000 نفر رو وقفتن تومان، 5 تومان قزلباش بیاد توی تبریز. 5 دایره زدند. گفتن من میرم روی پلکان منبر خطبه به نام 12 امام بخونم. تا یه هفته قبل از اینکه خطبهشو بخونه مردده که آیا بگه من و شمشیر جهانتاب رو نشون میده یا بگم نه. بالاخره شاه اسماعیل به این نتیجه میرسه که به نفعش نگه اونم، اما یه چیز دیگه بگه، اسطوره‌ای بسازه که خواب دیدم امام زمان رو که گفتن بلند شو زیر سر تو شمشیری هست که شمشیر جهانتابه و با این شمشیر ملک رو از دست غاصبان خلافت و سلطنت بگیر. پس شاه اسماعیل صفوی با اون شمشیرش که میدونید شبیه چیه؟ از جهت اسطوره تاریخی بی‌شباهت به ژان دارک فرانسوی نیست، اما با تفاوتایی. یه اسطوره‌ای داره میسازه که من به یک نوعی به یک منبع میدونید نتیجهش چی میشه؟ فتح علی شاه قاجار برای لقبی که برای خودش داره ناصرالدین شاه قاجار امضا که میخواد بکنه پادشاه ایران چی میگه؟ کلب آستان علی ناصرالدین. رضاخان سردارسپه در امری که میخواد به سلطنت برسه سینه زنی را میاندازه.
زنجیر زنی را میاندازه. مراجع مختلف رو میره باشون گفتگو میکنه، کنار میاد. درست شد؟ و حتی کار رو به اونجا میرسونه که آخوند رو در ایران منظمش میکنه، اما اختیار تعیین آخوند رو میده دست آخوند. توی ارتشش هم بنابراین دربار تا زمان رزمارا قاضی اصغرا رو دربار معین میکنه. رئیس ستاد ارتش میگه نه من باید معین کنم، معین میکنه. میدونید قاضی اصغری که برای ارتشش میخواد بره آذربایجان کی رو معین کرده؟ سید کاظم شریعت مداری. سید کاظم شریعت مداری. فرق سید کاظم شریعت مداری با روح الله خمینی چیه؟ سید کاظم شریعت مداری با اینکه آذربایجانی و ترکی ما ایرانی عادت داریم بریم ترکا فلانن، درسته؟ اما آخوند ریشه داره، پایداره، نسل در نسل، محلیه، سواد داره. حاج آقای خمینی خودش به بهترین وجه گفته خلقی با بیابانی داره، مثل اون ایلیاتیست که از ازیل اومده. اصلا ریشه آقای رزمارا با آخوندایی مثل اون گوشه. آقای خمینی یک کلکی میزنه به برادر رزمارا در لوشاتو که میره ببیندش، تو خاطراتش بازی نوشته، میگه رفتم یه آقای دم امان به سر سفید گفتن این آقای اشراقی، اون نمیدونستی که این داماد خمینیه. البته نماینده وزارت بختیار من میگم چطور کسی از جانب نخست وزیر میخواد بیاد حرف بزنه به خمینی دامادش نمیشناسه، پس معلوم میشه سفرش خوب تدارک ندیده. اما خب حالا میادش اونجا میگه منو برد پیش خمینی. خمینی برگشت من گفت که شما برادر تیمسار رزمارا هستید؟ گفتم بله. خب به من گوش بدید. میگه خمینی برگشت گفت ایشان خدمات بزرگی به اسلام کردن. آی زپو، عجب حیله‌گری. من به شما گفتم لایکترین ضد آخوندترین ارتشی که در ارتش ایران من سراغ دارم در تاریخ ارتش ایران آقای رزماراست. خمینی عجب حیله‌گر سیاسیه. میخواد این نماینده‌ای که از جانب نخست وزیر اومده بهش پیغام بده که من با تو بیشتر نزدیکی دارم، من طرفدار برادرت بودم. یه روند دیگه مثل این که ما با هم دیگه خصوصی تریم، چون شاپور بختیار که حداقل مخالف رزمارا بوده که خب متوجه ازم میشید شاپور بختیار معاون دولت دکتر مصدق بوده و بعد از اینکه در دعوای دکتر مصدق رزمارا کشته شده بود حرفا اومده چیز کرده دیگه. عضو حزب ایران بود، عضو حزب ایران مخالف رزمارا بوده، اما شاپور بختیار بعد برادر رزمارا که دکتر بسیار خوبی هم هست برداشته برده. من برام جمله‌ای که خمینی میگه خیلی گویای مسئله است که ذکاوت برای زیر ساخت جامعه سیاسی ایران رو بشناسید چی داره. البته جامعه سیاسی ایران 100 سال گذشته تغییرات عظیم پیدا کرد. یک، سلسله پهلوی در اون 1100 سالی که گفتم همشون قبیله‌ای ان، اولین خاندان سلطنتی غیر قبیله‌ای است، با تفنگ قفیله نگرفته. مشروطیت یکی از عللی که فرم دیگه بهتون بگم، قاجار چند سال جون کندن تا از بین برن؟ چقدر؟ 150. نه 175 سال حکومت کردن، اما وقتی بنا شد بیفته سلطنتشون تا ناصرالدین شاه قوی بودن، مظفرالدین شاه هم قوی بود، بعد از مظفرالدین شاه هم قوی بود. اما میتونیم بگیم از روزی که محمد علی میرزای قاجار که پادشاه ایران بود ناگزیر شد به سفارت روسیه پناه ببره و ائتلافی که مشروطه خواهان درست کرده بودن ائتلاف بین باقی مانده از اون اشاعر بود، یعنی ایل بختیاری، ایلای دیگر، زمیندارا و ایلات تخت قاپوده شده ایران، سپهدار تون کابونی چی این حرفا اومدن مشروطه کمک کردن. آخوندا همه اینا با هم دیگه با روشنفکرهای جدید که مشروطه میخواستن تونستن شاه قدر قدرتی رو که همیشه قدرت هم به ضرب هم شمشیر میگیره، فره ایزدی هم داشت، محمد علی شاه قاجار رو بفرستنش بره اودسا بمیره که الان جنگه. درست شد؟ بعد از اون چند سال طول کشید تا قاجار تمام بشه؟ 18 سال. 18 سال.
این 18 سال آقای عضدالملک قاجار به عنوان ایلخانی قاجار نایب السلطنه شده بود. بزرگ ایل پس معلوم بود هنوز روابط ایلیست. ایلخان قاجار درسته دولت مدرن شده، مشروطه هم اومده، تا رسید به احمد شاه قاجار. درست شد؟ 18 سال جون کند. پهلوی چند سال جون کند؟ اول نه، خب پدر از اول نیفتاد. اولا اگه بخواید راجع به انتقالش براتون میگم چرا نیفتاد، ذکاوت کی بود. ذکاوت کی بود میگه، کلمه ذکاوت هم به جهت انتخاب نمیکنه. ببینید حالا ببینید پهلوی 2 هفته جون کندنش طول نکشید. اعلیحضرت سوار هواپیما شدن رفتند، درسته؟ 39 روز بعدش انقلاب شد دیگه. و به من اجازه بدید بگم که از روزی که اعلیحضرت رفته بودن، سازمان امنیت و اطلاعات شهر من اصفهان، حداقل رئیس سازمان امنیت کلید در اداره رو گذاشته بود زیر جل دم در و فرار کرده بود. یکی از بچه‌های رئیس سازمان امنیت بانه در کردستان اومده آلمان تحصیل میکنه، بعد کتابی نوشته، خاطرات بچگیشو نوشته، نقاشی هم میکنه، با باندسینه نقاشی پشت هم این داستان. یه جاش میگه که زمان انقلاب من زندان اوین بودم. من خوندم بودم چرا، یعنی چی؟ دقیق تر خوندم. باباش توی بانه بوده، رئیس سازمان امنیت ایران در بانه احساس امنیت دیگه نمی‌کرده در بانه برای خانواده‌اش، فرستادن نار تهران، زنش و بچه‌هاشو توی تهران چه بودن، احساس امنیت نمی‌کردن، یه بخش اوینه آماده کردن نه اونجا بودن. بچه میگه انقلابیون به دست زندانی نبوده اونجا، با امنیتش اونجا تأمین میشه. پس به من اجازه بدید بگم سقوط پهلوی سرعتش شگفت‌انگیزه. در سلسله های سلطنتی سقوط اصفهان، از حمله افغان تا سقوط شدن اصفهان 9 ماه طول میکشه. کتاب زیبایی نوشته شوهر چیز، دوست عزیزمون رودی، یک کتاب نوشته سقوط اصفهان. درست؟ خیلی قشنگ، از زیباترین بهترین کتاب نیست، یه لهستانی کتاب دیگه نوشته، اما تو این کتاب قشنگ معلومه چه سببیه که داغون شده بود. این ترتیبه. خب به من اجازه بدید، پهلوی اولین سلسله سلطنتی که ایل و قبیله نداره، یه لشکر مدرنه، ارتش مدرن تکیه‌گاهش. ارتش مدرن رو کی درست کرده؟ روسیه. جایی رسیده که در ایران دیگه عشائر و قبایل ارتش تشکیل نمیدن. قدیم برای عشائر ارتش ایران مهمترین سربازگیری اسمش بونیچه بود. هر ایلی موظف بود یه تعداد سرباز بده، اینا نمیدادن دیگه. بنابراین ارتش مدرن منجر به این شد جنوب ایران که انگلیسی‌ها نفوذ دارن، ارتش جنوبی درست کردن، شمالش روسا انقلاب شده. لشکر قزاق ارث رسیده به انگلیس‌ها. دست به دست کی ارث رسیده؟ یک گروه نظامی انگلیسی، لشکر قفقاز، رئیس ژنرال استربیل، افسراش اسمت کلونوی اطلاعاتیش اومدن رد میشن. کارش نه عبارت از تسهیل بکنن اینکه لشکر انگلستان از بغداد برسه به باکو، چون چاهای نفت باکو رو میخوان. من خاطرات اینا رو هم دقیق همشو خوندم، هم بر اون تزم هم بعد در آوردم. به اونجا میرسن که منسجم ترین نیروی نظامی که وجود داره لشکر قزاق همایونی است. لشکر قزاق همایونی میخوان مطالعه بکنن، میگن روسا بودن، روسای کلرژه هم از بین رفتن، استارسولسکی اینا فرماندهان روسی قدیم حاضرن فرماندهیشو بکنن، با اینکه انتظار نیست. خاطرات استارسولسکی کارتون به کارتون چیزاشو در آوردم. بنابراین چیکار کنیم؟ ببینیم لشکر قزاق مشکلش چیه؟ افسرهای روسی رو نمیخواد. نه پول نداره، 2 سال حقوقشو ندادن. 2 سال به قزاق‌ها حقوق ندادن. انگلیسی ها گفتگو میکنن با استارسولسکی این حرفا. خیلی خوب، ما دنبال می‌کردیم انگلیسی های نظامی ها بودجه میخوان تهیه کنن براش. بودجه رو کی میده بهشون؟ وزارت امور خارجه انگلستان و وزارت جنگ انگلستان اصلا آماده برای کار کردن رو لشکر قزاق نیست. وزارت دریاداری انگلستان
و شرکت نفت برنامه دیگه داره. خاطرات همه اینا رو هم دیدم. فقط بهتون میگم وزیر دریاچه آدمی است که بعدش میشه وینستون چرچیل که چه اتفاقی رخ داده براش که اهمیت قضیه رو متوجه. شروع قرن 20 3 تا اتفاق عمده در ایران میفته که ایران رو عوض میکنه. هرگز در تاریخش ایران این اندازه تغییرات ندید. یکیش انقلاب مشروطه است. درست شد؟ یکیش فوران زدن اولین چاه نفت. یکیش وصل شدن تلگراف لندن به بصره. تلگراف لندن به بصره چیکار میکنه؟ قدرت میده به رهبری که بتونه ارتباط برقرار کنه. نه، یه رهبری دیگه قدرت پیدا میکنه، ناگهانی. شبکه آخوندی ایران تا پیدایش تلگراف تکه است. عتبات عالیات در اختیار عثمانیه. قم جایی نیست هنوز. مشهد مشخصات خودشو داره. هر شهری در ایران حوزه علمیه خودشو داره و آخوند بزرگ خودشو داره و مرجع تقلید خودشو داره. از مشروطه این داستان شروع میشه. بی خود نمیگم که قرن 20 نمیگم از مشروطه، از حتی واقعه تنباکو. یه مرتبه مرجع نجفی که در قدیم ارتباط پیدا کردن اون به این سبک بود که یه آخوندی در محل خودش خیلی سالها میموند، وجوه میگرفت، امام میگرفت، مرید پیدا میکرد، مقلد پیدا میکرد. یه روز با مقلدینش بلند میشدن، راه میافتادن، میرفتن نجف، خدمت مراجع نجف میرسیدن. بعد از اون این آقا رو میگفتن با مرجع فلانی که در نجف ارتباط داره. درست آخوند خراسانی باشه، آخوند شیرازی باشه، تا برسه مراجع ناینی و اینا زمان مشروطه. اما یه مرتبه تلگراف اومده. 24 ساعت بعد از اینکه یه فتوا در نجف نوشته میشه میرسه به بصره، و قبل از اینه که بصره حتی بره یه دفترم باز بکنه در نجف، و یه هفته بعدش در مساجد ایران خونده میشه. عجب تمرکز بین‌المللی برای یه مذهب. عجب ساختار ریشه بنده. چاپ هم اومده بهش اضافه شده. یه توضیح المسائل چاپ. یه کتاب ما داریم در ایران که در تاریخ چاپ ایران پر تاریخ ترینه، جعل شده در اون سالا، اسمش مفاتیح الجنانه، پر چاپ ترین، که هدایت به قوزک پاش نمیرسه از جهت تیراژ. مفاتیح الجنان کلیدهای بهش 100 تا پاش جعله. یه آخوندی به اسم خباس قمی به عنوان حدیث برداشته نوشته. درست؟ اما من مثلا چیز دیگه است. یه مرتبه ساختار آخوندی ایران یه پارچه شده، به تدریج در مشروطه نقش عظیم داره. آخوند دیگه در مشروطه آخوند محلی نیست. آخوند آقا نجفی اصفهان نیست یه حرف بزنه، آخوند مشهدی حرف بزنه، آخوند تبریزی حرف بزنه. همه اینا که حرفش نمیزنن یه جایی هست میگن علمای نجف اینجور تلگراف کردن. میدونید از اون زمان در ایران یه چی از جایگاه‌های عمده تظاهرات و مبارزه سیاسی کجا میشه؟ بست نشینی در تلگراف خانه. برای تلگراف پیغام دادن به اعلیحضرت و مرکز قدرت تلگراف خانه نمیرن، بست میشینن به علمای نجف. چون به خصوص این علمای نجف که اونجا در بین النهرینی که در اون زمان امپراتوری عثمانی بوده، ضعیف شده، در ضعیفی اون سیاست تزلزل قدرت یاد گرفتن. درسته؟ خودشون ناگزیر، اولا تو دوره امپراتوری عثمانی ناگزیر شدن با امپراتوری عثمانی کنار بیان. اصطلاحی داریم در علوم سیاسی، میگیم بهترین محلی که سیاست ساخته میشه فضای مودوس ویوندی است. اصطلاح لاتینه. مودوس ویوندی یعنی تداعی که افراد و در صاحب قدرت‌های مختلف به این نتیجه میرسن که باید با همدیگه زندگی کنند، همزیستی کنند. پس ابزار قانونی پیدا میکنن که به هر کسی اجازه ادامه حیات بده. همین اینا بهشون مودوس ویوندی. علمای نجف اینا رو یاد گرفتن.
آخوند سیاستمدار شدن، صرف نظر از که ترجمه خیلی از کارهای سیاسی رو به زبان عربی که ترجمه شده خوندن. از جمله ملای ناینی که ترجمه کتاب یه ایتالیایی رو خونده راجع به مسئله قدرت و نمیدونم مشروطیت و این حرفا. اما مشروطیت پیوند آنچه که از ایل باقی مونده بود، اشرافیت محلی، روشنفکران جدیدی که تو خود دربار قاجار شکل گرفته بودن، مهمترینشون مستشار السلطنه بود، درست؟ پیوند میخورند با مراجع نجف و اینها میتونن سلسله قاجار رو، محمد میرزا رو کله پا کنن و جناب این سادگی محمد میرزا کله پا شدنی نیست. میرسیم به دوره پهلوی. این جنگ ملی اول اومده، انگلستان اومده تو عراق، مراجعی که در نجف بودن اومدن توی قم، مرکز قدرت شدن، بیشتر با سران عشایر مرکز قدرت شدن. میدونید مرکز قدرت بودن اونا یعنی چه؟ ببینید لابلای اون جزئیات تاریخ خیلی چیزا میبینید. صورت مذاکرات یا تاریخ شفاهی هاروارد رو بخونید، مال عبدالرحمن برومند بخونید. عبدالرحمن برومند کیه؟ همه کاره بختیار. بختیار چیه؟ کاملا لایک. عبدالرحمن برومند توی خاطراتش میگه ما به آقای خمینی در عراق وجوه شرعیه میدادیم. برادرشون عبدالرشید، 6 تا برادر بودن، 400,000 فرانک پول اون زمان آورد با آقای خمینی، وقتی 4 میلیون پول اون زمان فرانک آورد. آقای خمینی هفته‌های اول خرجش از اونجا گرفت. خب چیز میگن چیه؟ آخوند جدید اومده، متمرکز شده، الان چاپخونه داره، الان تلگراف خونه داره. آقای خمینی رو که تبعید کردن به عراق، مار زخم خورده، حالا رادیو هم داره، رادیو بغداد. خب به من گوش بدید چی میگم. یه اتفاق دیگه هم در داخل کشور افتاده. چاه نفتی که رفت زد بالا، چاه دارسی اولینش 1903 در اومده، 1907 مشروطیت شروع میشه. با این فاصله است. اون چاه نفته که برداشته زده بالا، یک پولی درست کرده که کم کم این پول مقام فائقه قدرت، مقام سلطنت رو از مالیات رعیت بی‌نیاز کرده. به شما گفتم پول کودتای 28 مرداد کی داده؟ کمپانی نفت. نه 28 مرداد، کودتای 1299، کودتای رضا شاه. و در تمام مدت رضا شاه تمام پولی که از نفت در میاد، که خیلی هم کمه، ناچیزه، 6% پولی که از اونجا در میاد و انگلیس‌ها به ایران میدن، حال این که در ظرف سال 1903 تا 1914 آبادان شده بزرگترین پالایشگاه نفت جهان، چون وینستون چرچیل تصمیم گرفته کشتی‌های باری انگلستان را از زغال نفتیش کنه. ما در دوره رضا شاه از جهت سیاست داخلی باختیم، از جهت امتیازاتمون نباختیم. اجازه بدید من بگم. رضاخان سردار سپه با اینکه کلونل اسماعیل شناخته شد اومد بالا. رضاخان سردار سپه با سرویس اطلاعاتی دانسترویل تونست کودتا بکنه. ساخت سیاسی دور و برش رو انگلیسی ها ساختند، درست شد؟ اما رضاخان سردار سپه به علت کسی که با اینکه بی سواد بود، بیش از 3 دهه در 65 نقطه ایران جنگیده بود. از بچه قزاقی 14 ساله تو قزاقخونه بزرگ شده بود. از نگهبانی پادگان روس بغل حرم امام رضا انجام داده بود تا پادگان همدان. ایران رو میشناخت، ایران دوست شده بود. من قبول ندارم، ناسیونالیست بود، اصلا قابلی راست با دارسی نیست.
در قرارداد دارسی میزان فهم و شعور درباریان اینه که امتیاز میدن به دارسی که هر چیزی رو که تونستی میتونی استفاده کنی به جز احجار کریمه. خاک بر سرت کنم یه بشکه نفت قیمت 10 تا دونه احجار کریمه داره، شعور نداره، دنیا رو نمیشه. خیلی عذر میخوام، نه فقط اون دارسی میده، عین این قرارداد احجار کریمه رو که استثناء میکنه به هیئت پژوهشی فرانسه و انگلستان برای چیزای باستانشناسی میده. تنها چیزی رو برای اون ارزش فیروزه و یاقوته، نمیفهمه نفت ارزشه. ولی اون قراردادی که زیر دارسی داشتیم شرایطش بهتر بود کدوم؟ برای کشور. کدوم؟ قرارداد اول 1901 با دارسی وقتی مقایسه میکنیم با قرارداد 1933 که قبول ندارم. نه ببینید هر قرارداد بین المللی صرف نظر از متنش در تناسب اینکه کشوری که مورد بهره برداری قرار گرفته و کشوری که بهره برداری میکنه در چه تناسب تکنولوژیکی هستن معنا پیدا میکنه. مدح حاج علی رزمارا رو براتون گفتم، بذارید ذمش هم بگم. نمیبخشم این جمله رو به حاج علی رزمارا که نظامی است، نظامی رو میفهمه، تکنولوژی ایران رو نمیفهمه. یعنی چه؟ که بگه این کشور لولهنج نمیتونه بسازه، میخواد نفتش رو اداره کنه. آقا جمهوری اسلامی موشک نساخته، غلط کرده. جمهوری اسلامی تو 4 انگشت بین استبرا و استنجا زندانی است. تکنولوژی ایرانی که الان 80 سال موتور توربو میسازه موشک ساخته. هنرکار اصفهانی، ببینید عربستان میخواد تازه ماشین بسازه، دستگاه های اتومبیل های آمریکایی رو که زمان جنگ بین المللی دوم آوردن ایران، امیرآباد که الان محله است یه مرتبه شد مرکز تعمیرات، در سرتاسر کشور مرکز تعمیرات درست کردن، گاراژدارای ایرانی ادارش کردن. خاطراتش نمیتونم براتون تک تکش بیارم. آلمانا که اومدن در ایران خواستن راه هم درست بکنن، تکنیسیان، چون ایران که کشور برهوت تکنولوژی نبود که با همین قلم زنی شد. یک سنت قدیم، ما 1000 تا حرفه های قدیم، همین الانش توی اصفهان منا حرفه های قدیم چیزه که اصفهان ذوباهنش اداره میکنه. یعنی چه؟ ببینید سلطان بهتون گفتم نسل اول داره، نسل دوم داره، نسل سوم نگفتم بهتون. نسل اول قدرت رو میگیره، نسل دوم حالا ممکنه 2 تا 3 تا باشن، قدرت رو بدل به سلطنت کشورداریش میکنه، نسل آخر کشور رو به باد میده. ابن بطوطه راجع به همه این حکومت‌های بیابانگرد گفته، میگه عصبیتشون از دست میدن. من میگم عصبیت نیست. در ایران یه فرقی میکنه تاجدار. هر تاجداری در ایران میدونید کی آدمش میکنه، کی تربیتش میکنه. تاجدار خوی بیابانی داره. خمینی خوب میگه، حرف تاریخی میزنه. تاجدار پشت کوه اومده، زبان نمیفهمه، تو خونش ترکی حرف میزنه، اما تو دیوانش به چه زبانی کار میکنه؟ فارسی. از خواجه نظام الملک بگیرید تا اون کسی رضا شاه رو انتقال داد که گفتم ذکاوتش، ذکاء الملک فروغی، یه تخمن در ایران. تخمه یعنی نژاد. من خاندانهای اشرافیت قلم و دبیران ایرانی میشناسم در این پاریس که 700 سال شجران ماشینو دارن. گفتم بدون خاندانهای سلطنت ایران 130 سال عمر متوسط. فاصله بین میرزا تقی‌خان امیرکبیر و قائم مقام فرهانی، فاصله بین شیخ بهایی تا رشیدالدین فضل الله، همه اینا رو به قصد انتخاب میکنم. حاضرم بهتون بگم هر کدومشون کشورداری هستن که بزرگترین صدر اعظم های سلاطین اروپا نظیرشو نداشتن. خواجه نظام الملک تا خواجه نصیرالدین طوسی یک سلسله پیوسته مثل دانه های تسبیح فرهنگ ایرانی است.
که عرب بیابان نشین رو اهلی کرده، که خرقه دیوان مداین رو به تن خلیفه عباسی میزان کرده. خب متوجه عرضم بشه چی میگم؟ که تموچین نواده چنگیز رو در 34 سالگی ختنه کرده، به دین اسلام به شیعه متشرفش کرده، اسمشو کرده سلطان محمد خدابنده. مسجد سلطانیه رو ساخته در زنجان. یونسکو مطالعه کرده برای مسجد سلطانیه. میدونید رنگ کاشی اونجا از کجاها کالا آوردن برای اینکه بسازن؟ لاجوردش از یمن اومده، فیروزش از افغانستان اومده، رستش از وسط جنوب ایران اومده. کدام کارگاه هنرمندی میشه که هنرمندش در حافظه تاریخی نسل به نسل خودش داره که این رنگ فیروزه‌ای رو که میخوام روی کارشی در بیارم باید لاجورد یمنی بیارم با فیروزه هندوکشی، اینا قاطی بکنم با رس منطقه کبیری ایران تا بتونم اون کاشی رو ازش. بی خود که کاشی کاری که شما ندارید که مال مسجد جامع اصفهان 1000 سال عمر کرده، که مسجد جامع اصفهان ساخت خواجه نظام الملک. خواجه نظام الملک که دیوان حکومتی نوشته که امروز دیوان اقطاع و حکومتی کشور مراکش مال سیاستنامه خواجه نظام الملک. شوخی ندارم که من میگم اون سلسله های سلطنتی وقتی شمشیر رو میگرفتن دبیران اونجا بودن. این دبیران 10 بند بیت شعر دقیقی است. سلطان بعد از اینکه شروع میکنه آداب حکم، انوشیروان رو من به بوزرجمهر میشناسم، درست؟ خلفای عباسی رو به برمکی میشناسم، تموچین رو به خواجه رشیدالدین فضلالله میشناسم. خواجه رشیدالدین فضلالله مشخصه دیگه هم داره. اولین چیزی که جریان خون رو در بدن انسان ها کشف کرده و با قلم کشیده. یه مشخصه دیگه هم داره، پدر بزرگش یهودیه اما ایرانیه. اصلا نمیگه سال آینده در اورشلیم، میگه دانیال نبی ما رو از اونجا آورد بیرون، اصفهان اورشلیمی است که خدا وعده داده بود. میتونید ما قبرهایی داریم در ایران که قبر یه نفر در چند جای مختلف هست. همه آیین‌های مذهب ما رأس الحسین جایی که سر امام حسین چیز شده تو دنیای اسلام در 17 جای مختلف داره. یکیش مزار شریف افغانستان، یکیش خب اعتقادات مذهبی قانون دیگه داره، بحث دیگه است. واقعیت هم یه بحث دیگه است. واقعیت تاریخی یه بحث دیگه است. ما در ایران 7 تا جا داریم به عنوان استر خاتون، یعنی مرقد استره. یکیشو بودم. بله؟ یکیشو من بودم. که این مرقدهای استر خاتون که اسمش قدیم استر خاتون، قدیمی ترین خط عبری که در موزه اورشلیم وجود داره خط چیه؟ یه سنگ قبر استر خاتون اصفهان. که این استر خاتونه یه مشخصه دیگه دارن. تا چند سال قبل که هنوز مردم کلن از آیین‌های مذهبی قدیمی بیرون نیامده بودن، تمام استر خاتونا شیعه و مسیحی و یهودی میرن با هم دیگه، هر کدوم کاچی خودشو نظر میکنه. من کتاب خطی شاهنامه دارم که این روش شاهنامه با مینیاتوره، این روش به عبری شاهنامه رو نوشته 700 سال قبل. 3000 سال اینجا هستم. ببینید 3000 ساله در یک بستری یاد گرفتن که اون بستر چی بهش میگین؟ ایرانیت سرزمین نیست. متوجه هستید؟ ایرانیت یه فرهنگه، یه روحه. ایرانیت اونیست که اولاد سبکتکین رو میاره، ایا شاه محمود کشورگشا، ز منگر نترسی بترس از خدا. فردوسی دیگه. شاهنامه فردوسی که مال دقیقی است، دقیقی از اسطوره های ساسانی گرفته ورتشته برای من آورده. حتی تبریش
که تاریخ اسلام به زبان عربی می نویسه تاریخ دنیا رو تقسیم میکنه به دو دوره، تاریخ پیشدادیان و کیانیان که با یزدگرد به 80مین سال یزدگردی تمام و تاریخ خدا و پیامبران. دو تا دنیاست. تصوری که من از تاریخ دارم دو تاست. کسی که بخواد اینا رو در کشور ما ندیده باشه و نفهمیده باشه کشور ما رو نشناخت. میگم عوض شده. اما برگردم سر رضا شاه پهلوی در یک ائتلافی با روحانیت میاد سلطنت و یه چیز رو فراموش میکنه. روشنفکران که دور برش بودن متاسفانه اون خدمتگاران قدیم دوران قدیم یه سیاست گرفته بودن. بهترین وقت قائم مقام میشه. یه جایی کسی ازش سوالی میکنه که منشآتش از کتابش یادم نمیاد الان دقیق کجاست، که یک کس شاگرد فضولی، اون خودش نوشته، یه شاگرد فضولی پیدا میکنه که میگه استادم چرا قلمدان به پر شال بندند و شمشیر به جلو؟ جواب میدونه چیه؟ منشیان را اطاعت باید و تعظیم، سرداران را قامت و استوار. قلمدونا نمیتونه باش تمیز بکنه. تصویر ساخته، اما تصویری است که من الان 1000 سال بعدش 300 سال بعدش قشنگ میتونم بگم چیه، قرائتش چیه. پس من اجازه بدید بگم این دبیران یاد گرفتن. حسنک وزیر اسمشو میشنویم، حتی میرزا آقاجی برای خودش یه دبیر دیگه است. این دبیران فرهنگی دارن. از 4 سالگی بهشون یه کتابی یاد میدن برای اینکه خوندن نوشتن یاد بگیرن. میدونید اسمش چیه؟ نصاب الصبیان. نصاب الصبیان مشخصش چیه؟ شعر به شعر 3 تا زبونو ترجمه کرده. میگه عنب است و انگور و اوزون. عنب عربیشه، انگور فارسیشه، اوزون ترکیشه. میدونید نتیجهش چی میشه؟ ابن بطوطه جهانگرد اندلسی که میاد سفر میکنه از مکه میاد میره تا چین، توی کتابش سفرنامش میگه از دروازه قاهره که بیرون میشوی تا بازار کاشغر، هر جا که بروی، در هر مدرسه‌ای اگر عربی بلد باشی مشکلی نخواهی داشت. در هر لشکرگاهی اگر ترکی بدانی مشکلی نخواهی داشت. در هر دیوانی اگر فارسی بدانی مشکلی نخواهی داشت. یعنی چه؟ دنیایی ساخته که دنیای سعدی است. توتی نمی بردن از ایران به هندی، از هند بیارن. اما یه شکرشکن شوند همه توتیان هند، زین قند پارسی که به بنگاله میبرند. منظورش زبان فارسیه. ادبیات هند رو زبان فارسی. چند روز پاریس میمونید؟ 3-4 روز دیگه. یک روز فرصت بدید به خودتون برید موزه گیومه، یکی از بهترین موزه های فرانسه است. تاریخچه اکتشافات فرانسه رو از مرز ختن یعنی چین تا بین النهرین پشت سر هم چیده است. ببینید این دنیایی که راما توش بودا شده، همه چی شده. از جهت اداری و دیوانیش چیه؟ بزرگترین سرمایه ما در طول تاریخ لشکریانمون نبوده؟ بزرگترین سرمایه شمشیر نادر نبوده؟ من اون شاعر اخیری که میگه نادری پیدا نخواهد شد، اسکندر یونانی هست که در دربار هخامنشی میشه. دارای 4م اسکندره. آقای بریان یه مورخ فرانسوی که بازنگری میکنه در تاریخ کتابی داره 2700 صفحه، میگه اسکندر در جای پای دارا. امپراتوری سلوکی افغانستان سر تا پاش ایرانیه، هلنی نیست. هلن در اون، ببینید اینا بحثید، من اینجا سر اینم، ما یه نرم افزار واقعیت تاریخمون ساخته. در دوره رضاخان پهلوی مشروطیت این دبیران زیر و رو میشن. دبیرانیش در قدیم در مکاتب قدیم یاد میگرفتن، هر کدومشون 4 تا 5 تا زبون محلی میشناختن، میان میرن کم کم مستفرنگ میشن.
تا اونجا میرسه که من احمد سلامتیان جنجایی شما بهشون نشستم، فارسی خوب بلدم، عربی خوب بلدم، انگلیسی بلدم، فرانسه بلدم، ترکی رو توی زندان نگهبان زندانم یادم داده چند کلمه. حال این که من تو کشوری هستم که میسیخانه امیرکبیرش ترکی و فارسی رو مثل هم حرف میزنیم. بعدش اومدیم آموزش و پرورشمون رو زبان آموزش پرورش کردیم، فارسی رو اجباری کردیم، زبان محلی درس ندادیم، حالی که مشروطه گفته بود زبان محلی درس بدید. بعدش کارمون به کجا رسیده؟ برادران هویدا فرهنگی ترینشون فریدونه، نه امیر عباس. من هر دوشون رو کاراش ندیدم. که فریدون یک کتاب داره، زیباترین کتاب هست، راجع به تاریخ رمان پلیسی فرانسه است. اما فریدون اصلا دیگه قوای فرهنگی ایرانی نداشت، شده بود چی؟ مثل جعفرخان. یه چیزی برای شما، یه چیزی باز از یک آقایی شنیدم، یکی از بزرگان دربار قاجار، پدر خانم دکتر سید علی شایگان بود. 94 سالگیش میمد پیاد پاریس، تازه اول من اومده بودم پاریس. دکتر شایگان به من گفت این پدر خانم من میادش پاریس، شما ممکنه پذیرایی کنی؟ گفتم با کمال میل. اومدش، معلوم شد برام که ایشون در سن 17 سالگی اومده در فرانسه، از اولین کسانی است که مدرسه علوم سیاسی فرانسه رو خونده و تعریف کرد برام که بعد از اینکه مدرسه علوم سیاسی فرانسه رو خوندم و فارغ التحصیل شدم، برگشتم ایران. پدرم میرشکار قاجار بود. وقتی که برگشتم گفتم مادر من که بچه اومده بودم تحصیل کرده فرنگیان بود، مورد توجه بابا من بود، میدونست، گفت سرکار آقا جاجرودن، چون شکارگاه سلطنتی جاجرود بود، اونجا خیمه و خرگاه زده بودن. منو فرستاد اونجا با شلوار تفنگی، اون اصطلاحش بود، با شلوار تفنگی رفتم اونجا. نوکرا وقتی منو دیدن با این شلوار که نمیتونم راحت بشینم رو زمین، یه چارپایه آوردن برام گذاشتن اونجا، نشستم رو چارپایه تا بابام از شکار برگرده. وقتی برگشت نوکرا گفتن پسرتون اومده. اما در که اومد دید من رو چارپایم، گفت این ایلچی از کدوم کشور اومده؟ گفتن ایلچی نیست قربان، پسرتونه. گفت منو فرستاد تو طویله، 3 روز به طویله بستنم. بعد از 3 روز به طویله بستن، جبه ترمه آورد برام، لباس آورد برام، پوشیدم، آورد گفت به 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 به، بوسید منو، خارج تحصیلی کردی. و اوشون اون زمان میخواست به این من درس بده که زیادی مستفرنگ نشید. اجازه بدید بهتون بگم، یکی از بزرگترین ظلمایی که در حق محمد رضای پهلوی کردند، مستفرنگش کردند، تا حدی که انگلیسی و فرانسه رو مسلط‌تر بوش در گفتگو تا زبانه. منویات نویس به این علت پیدا کرد. و دبیران ایرانی کولاک، آقا از خواجه نظام الملک رسیدیم به آموزگار. فرقش چیه؟ میدونید فرقش چیه؟ وقتی که اعلی حضرت مشکل آخوند پیدا میکنند، دنبال آخوندشناس میگردن. آخوندشناسی که پیدا میکنن پسر آخونده، آقای شریف امامی، چه سیاستمدارترین رجال دور و بریشون نیست. یکی از عوامل اصلی اسباب سقوط سلطنت ایران شریف امامی است. با اون سرعت یه مرتبه بگه اعلیحضرت همه این کارو کردن، غلط کردن، داری صدای جلوی دریاچه صد میشکنی. ایشون، من صورت مذاکرات هیئت دولت رو خوندم روزی که روح الله خمینی
از مرز کویت عراق نپذیرفتش، اومده وارد پاریس. بخونید صورت مذاکرات هست. خوشحاله ایشون. میدونید چرا خوشحاله؟ میگه خمینی رفت پاریس، 3 هفته اینجا آخوند پاریسی میشه، هیچ کس دنبالش نمیره. من اون وقت نمیفهمیدم، اگه اون وقت خونده بودم نمیفهمیدم. وقتی برگشتم ایران، بعد از اون خمینی اومده بود اینجا، برگشتم ایران، متوجه شدم یعنی چی. من متوجه شدم که شریف امامی تهران رو نمیشناسه. من سال 1363 43 از ایران اومدم بیرون. 1343 تازه نارمک و تهران پارس درست میشون. سال 1357 برگشتم ایران. بزرگترین قسمت تهران که گسترش پیدا کرده از مسجد لولاگره تا فرودگاه مهرآباد. اصلا من نمیشناختم. من این قسمت غرب تهران نمیشناختم. اما میدونید در شهرسازی ایران کسایی که مطالعه کردن راجع به گسترش شهر تهران، از جمله آقای اورکاد فرانسوی که بهترین مطالعات کرده، با آقای حبیبی که سید حسن حبیبی معاون رفسنجانی نوا، یه آقای حبیبی دیگه است که استاد شهرسازی ایران بود، بهترین تاریخ شهر ایران رو داره از شار تا شهر. به این نتیجه میرسن که ظرف 10 ساله آخر حکومت پهلوی که پول نفت رفته بالا، 55% جمعیت روستایی ایران ناگزیر شده به شهر مهاجرت کنه به دلایل اقتصادی، اصلاحات ارضی، چی. 2 اینا که اومدن توی شهر، بخش اعظمشون در محله‌های جدید تهران ساکن شدن که عمده ترین مشخصه ساختن این محله ها میدونید چیه؟ که همون آقای برومندم که گفتم در اصفهان شاهین ساختن. اول میرن از شهرداری اجازه میگیرن که زمین بایر رو بتونن زمین شهری کنن. دوم برای اینکه زمین شهری کنن یه محور مرکزی برش اجازه میگیرن و برق. سوم یه مسجد میسازن و یه حمام. هنوز حموم نمره نیست. مسجد ساختن هم یه انقلاب تکنولوژیک بتون به وجود اومده. یه معماری پیدا شده در ایران به اسم مهندس لولاگر، ما میارم نیست، اوستاکار، که بتون رو تو قالب میریزه گنبد میسازه ازش. تا قبل از اون هر جایی که میخواستن مسجد بسازن در ایران، دیوارای دورش رو میسازن، مسجد ول میکنن، مسجد که بزرگ باشه یا خدا 4 سال میذارن نشست بکنه، بعد گنبدش رو میسازن روش. اما این آقای لولاگر گنبد رو بتون میسازه. مثل چی؟ برق تولید سری مسجد میکنه. میدونید در 10 سال حکومت پهلوی در غرب تهران چند تا مسجد ساخته شده؟ 1700. چندین برابر کل مساجدی که در تهران در طول قرون ساخته شده. میدونید ائمه جمعه این مساجد کیان؟ اغلبشون جوانایین که تا سال 9م، 10م، 11م، 12م دبستان و دبیرستان خوندن. وقتی اون مسجدها درست شده و معلوم شده کسایی که اومدن اون مسجدها رو خریدن مشتری مسجدند، اینا شغل آخوند مسجد محل شدن براشون مهم شده. شدن نسل آخوند جوان دهاتیه که تازه از ده اومده. فامیلش حسن فریدونه، اسم فامیلش میگونه روحانی، فامیلش باهنره، اسم چیز دیگه است، کاری ندارم. این یکی آخریشون جناب هیچ وقت رئیس سادات نیست، نه اغلبشون شناسنامه‌شون عوض کردن. درست؟ خود هاشمی رفسنجانی فامیلش بهرمانیه. بچه آخوند حاج آقا روح الله خمینی توی کاغذای نوشتهش فامیلش مصطفویه. عده میگن خمینی رو فرانسه بهش ویزا داد، نگاه نکرد به پاسپورتش اصلا. چون اگه نگاه میکرد که میدید رو خمینی با مصطفوی فرق میکنه که. چرا اسمش رو عوض کرد؟ اون بحث دیگه است، اجازه بدید. الان میرسم بهش، اگه بخواد اون بحث بهتون میرسه. بیا این منجر به این شده که یک مرتبه شما در تهران میدونید چی شده؟ تهران چه جمعیتش که وقتی من ازش خارج میشدم حدود 1 میلیون نفر بود.
وقتی برمیگشتم توش حدود 3.5 میلیون نفر بود. تهران پر از دهاتیه. تهران پر از دهاتیه. شهرهای بزرگ به دهاتی فحش نمیدم ها. هیچ کسی فرهنگ سنت منو به اندازه دهاتیت نکرده. هیچ کسی الان تو خوشسالی به اندازه دهاتی اصفهانیش از دل اون کویر گلابی به خوبی در بیاره. چیز ده خود جنتی ها گلابی گورتون. من بهش به اون دهات ندارم. من دهاتی فرهنگ خودشو داره. دهاتی به معجزه اعتقاد داره. دهاتی دعا بارون میخونه. حالا نیست، حالا اون چه بچه دهاتی همشون کامپیوتر دارن، اما در اون دهاتی اون کسی چه دوست داره تو ماه میبینه. حالا یه مرتبه انقلابی افتاده، صدای مرجع تقلیدش تو رادیو میشنوه. مرجع تقلید اومده هم قد شاه شده. حالا از شاه زمین بخوره یا ببره یه چیز دیگه است ها، اما وقتی اومد تو دو شک اون یه قهرمان دیگه است دیگه. حالا دیگه جای دیگه اومده، مرجع تقلید آخوندیش اومده پاریس، عروس شهرهای جهان. تمام نشریات جهان عکسش چاپ میکنند، روزنامه نگارای مختلف جلوش صف میکشند، فیلسوفای مختلف میان زانو میزنن. آقا 1000 سال کوشش کردن برای ارتقاء زمانی آیین شیعه، به اندازه این 2 هفته کار نکرد. و 1000 سال تبلیغ علیه شیعه به اندازه 40 سال حکومت آخوندی کار نکرد. پس به من اجازه بدید بگم که من در عمرم در یک دوره چندین موتاسیون زندگی کردم. جهش، اگه این جهش ها را فقط بخوام تحلیل سوبژکتیو حسن و حسین بزش بکنم، یعنی هیچ چیزی از جامعه شناسی نفهمیدم، هیچ چیزی از تاریخ نفهمیدم. اما اینو به من اجازه بدید بگم، آقای شریف امامی تصورش عبارت از اینه که با برگشتن به تاریخ هجری، درست، آروم میشه کشور. به همون اندازه نادانه که اون یه کسی که اومد تاریخ شاهنشاهی رو برداشت آورد. آقا مردم برای تعریف خودشون در زمان و مکان به عمیق‌ترین جاهای وجدانشون مراجعه میکنن. انسان یه موجود زنده است. اگه گرگ بنابر غریزه‌اش میگه کجام چیم؟ کجام؟ چه وقتی هستم؟ زمان و مکان تعریف میکنه. انسان نه، با تاریخش میکنه، با مکانش میکنه. همه خودشون مرکز جهان میدونن. و این رو روانکاوی الان نشون داده، اون بهتر زبان شناسی نشون داده. لغت‌های مربوط به شمال و جنوب و شرق و غرب لغت‌های مشترک زبان‌های هند اروپایی هستند. لغت‌های مربوط به نسب شناسی اول، پدر و برادرزاده، بی خود نیست که برادر شما به انگلیسی میگید من میگم برادر. تو زبان‌های هند اروپایی ریشه، چون لغاتی هستند که انسان رو اجازه میده خودش رو بذاره در یک روند زمانی که بهش میگیم کرونولوژی و یک موقعیت جغرافیایی. خب عمده ترین جایی که کارخونه شده برای اینکه اینو تعریف بکنه میدونید چیه؟ در کشورهای معمول دنیا مذهب. در ایالات متحده آمریکا مذهب، هنوز که هنوز. در فرانسه لایی که انقلاب کرده مذهب. کشور ایران یه ویژگی داره، ویژگی شماره 1 ویژگی دیگه داره. در دنیای اسلام تاریخ خودش حفظ کرده. تاریخ خورشیدی، تاریخ قمری نیست. کاروان نیست که دنبال جستجوی حرکت ماه بگردم. با خورشید کار میکنم. خورشید هم خورشید 6 ماه به 6 ماه نیست، 4 فصله. میدونید اسم ایران قدیم چی میگفتن بهش؟ ملک 4 اقلیم، پادشاهی 4 اقلیم. اقلیم یعنی چه؟ اقلیم تابستانی، اقلیم زمستانی، اقلیم پاییزی. کشاورزی 4 اقلیم رو داره توش. مال اینه که از کاشغر تا
بین النهرینه. مال اینه که تو هویت خودش. پس من اجازه بدید کشور ایرانی که این مسائل تاریخیشو کسایی که باش دارن کار میکنن با بازی میکنن شاگردای ده خدا نیستند. ده خدا داریم ما در ایران ها، شاگردش این فرهنگ نامش داره مینویسه. اما شریف امامی کاری یکیشونو داریم بین این دوتا خط، خانلری، خیلی احترام براش قائلم. اما قبل از اونش چه بگم، حتی فریدون آدمیتش چه میاما که خیلی بهش علاقه داره وضعیت متن. اما ببینم فریدون به اندازه مستشارالملک که نامه نوشته به دو سید سر مشروطیت، بهش گفت فرض که مشروطه شد 200 نمایندگی که بتونه بفهمه نمایندگی یعنی چی، از کجا برمی‌دارید میارید تو مشروطه. و مشروطه خوابش حمله کردن دیگه. اما به من اجازه بدید بگم کشور ایران این واقعیت فرهنگیش به دلایل گوناگون و مختلف در دوره پهلوی جدید بیش از هر زمان در قالب آخوندی متجسم شد. آخوندی که ما در سال 1357 باش سر و کار داریم با آخوندی که از نظر سنتی در ایران سر و کار داریم خیلی فرق پیدا کرده. مجموعه محیط آخوندی ابزار ارتباطیش قوی شده به سرعت، به علت چاپ رساله ها، رادیو، تلگراف. تصمیمات در یک فضای وسیع تشیع شکل میگیره میاد جلو. توی این وضعیت یه دونه آخوند پیدا شده در داخل خود ایران، به دلایل گوناگون سیاسی شده. یه مقدار دلایل شخصی است، یه مقدارش اجتماعی است. از کی شروع شد؟ بله؟ از کی شروع شد؟ ببینید بخوام ریشش رو بگردم، گفتم الان بهتون مشروطه رو آخوندا علت اینکه نقش رو تونستن پیدا بکنن مال تلگرام بود. پشت سر اون چاپ اومد. گفتم براتون کتاب توضیح مثلا مفتوح منبعات چاپه، یعنی دیگه هر آخوندی وظیفه خودش میدونه یه رساله چاپ بکنه، با چاپخونه سر کار پیدا میکنه. در قم تعداد کتاب فروشی‌ها زیاد میشه. قدیم یه کتاب خطی میرفتن شفاهی تقریرات آخونده میشیدن، درست؟ کم کم این منجر به این میشه که از مشروطه که میان به دوران سلطنت رضاشاه، مراجعی که از نجف اومدن در ایران 2 مرتبه یک نقش تاریخی پیدا میکنن برای نظام سیاسی آینده شکل دادن. گذار از قاجاریه به پهلوی رو مقدار بسیار زیادی آخوندایی که از نجف اومده بودن و آخوندی که در ایران باقی مونده که میشه آخوند کل ایران مدت 30 سال میاد زیر سلطش. میدونید لقبش چیه؟ اسمش هست حائری یزدی. اما لقبش چیه؟ سلطان العلماء. سلطان مال پادشاه تاجداره، چرا به آخوند میگن سلطان؟ قم کم کم شده 2 قلوی تهران. تهران پایتخت حکومتی و اقتصادی است و قم حتی پایتختی معنوی و روانی جامعه را از مشهد گرفته. در اصفهان من که تا دوره‌های قبلش مراجع محلی هستند، یه مرتبه شدن مراجع قم و عاشق عبدالکریم حائری یزدی و دستگاه حکومت هم با حائری یزدی وارد یه مدوس ویوندیه. یعنی حائری یزدی میدونه بروجردی بعد از اون میدونه در یه سلسله امور دخالت نمیکنه، حکومت هم میدونه یه جایی نباید پاشو رو دم آخوند بگذاره. در دستگاه حکومت هم یکی از عمده ترین پست ها پست وزارت درباره که کار عمده وزارت دربار تنظیم کردن روابط اعلی حضرت با شبکه آخوندیشه. درست شد؟ و یه چیز دیگه داریم که تولیت موقوفات مشهد متعلقه به چیست؟ به تاج در ایران. از قاجار رسیده پهلوی یه نایب الدوله معین میکنه در مشهد.
اعلیحضرت معین میکنه این نایب تولیه رو دیگه. اهمیتش کمتر از امام جمعه و نماینده امام ولی فقیه در مشهد الان نیست دیگه، چون مشهد میدونید یه مشخصه داره چیه در طول تاریخ ایران از صفویه بعد. بزرگترین واحد، ثروتمندترین واحد ایرانه، شونه میزنه با شرکت نفت. تمام دوره. یکی از دلایلی که شاه عباس زیارت قم رو راه انداخت و حضرت معصومه رو 2 مرتبه بارگاه براش درست کرد این بود که بعد از دست دادن نجف و کربلا میخواست وجوه شهری ایران توی امپراتوری عثمانی نره و نه ایرانی‌ها پول جمع می‌کردن، پولشون جمع می‌شد گذاشتن بفرستادن. ببینید یکی از رومانی ترین داستان‌های دنیا چیه؟ کاروان‌های مرگ، کاروان‌های جسد. می‌دونید کاروان‌های جسد چیه؟ یه بلژیکی نوشته. از سر تا سر آسیای مرکزی تا نجف سال به سال جنازه کسی رو که وصیت کرده ببرن وادی السلام نجف خاکش کنن، چون معتقد اون جا زمینش قالیه، مثل قالی تا میشه میره صاف تو بهش، باید بردارن بیارن. اون بلژیکی چه خاطرات نوشته، کاغمان de la mort به زبان فرانسه نوشته، میگه یکی از دلایل شیوع وبا در زمان جنگ جهانی اول در ایران این مسئله بود و اون میخواد جلوی اینو بگیره، اون پسش بر نمیاد. خب اما ما با یه وضعیتی هستیم که در این وضعیت این مجموعه روحانیت رادیو داره، چاپ داره و یه آخوندی هم توش پیدا شده بعد از فوت. میدونید اولین جنگ جانشینی در ایران در مدت عمرم که من دیدم کدوم جنگ بوده؟ جنگ جانشینی بروجردی در قم. یه کاری اهمیتش براتون بگم، یه چیز دیگه بهتون بگم. شهریور 20 شما خاطرات پسر برادر فروغی رو محمود فروغی پسر خواهد زکال ملکه، درسته؟ راجع به روزهای آخر شهریور 20 بنویسید که چطور اتفاق میفته که رضاخان بره فروغی رو که نخست وزیر اولش بود مغضوب شد، بعد از مدتی 2 مرتبه نخست وزیر شد، دوباره مغضوب شد نخست وزیر بکنه. محمود فروغی میگه صبح اول وقت در خونه رو زدن، پیش خدمت رفت، برگشت گفت که از سردرسنجی اومدن. کاخ مرمر رو وقت بهش گفتن بین قدیمی ها سردرسنجی و گفتن اعلیحضرت شما رو احضار کردن. فروغی میگه بگید بیادش، اون کسی که اومده میادش تو. میگه اعلیحضرت شما رو احضار کردن. میگه من مریضم نمیتونم بیام. میره. مدتی بعد دوباره در رو میزنن. راننده اومده میگه اعلیحضرت گفتن من شما رو ببرم. میگه من چه سالت دارم نمیتونم بیام. حالا اون چرا گفته یه بحث دیگه است. دفعه 3 یا 4 بالاخره در رو میزنن، پیش خدمت میده و میگه خود ذات اقدسن اومدن. رضا شاه متوجهه که نه انگلیسا میخوانش دیگه نه روسا. به یاد نخست وزیری میفته که به سلطنت نشونده. چی؟ فراماسون بود. تو رو خدای بزرگ قسم تمام قصه فراماسونری در ایران یه ضرب در بکشید روش. چرا؟ ببینید بحثم عوض میشه. اینقدر گفتگو کردم با اون آقایی که فراماسونری در ایران نمیخواست حرف بفهمه. در تمام دنیای مختلف جهان یک مسئله که بوده شبکه‌های فراماسونری بوده که اندیشه آزاد بوده. این شبکه‌های فراماسونری رو در دوره بحران‌های جنگ جهانی دوم فاشیستا اومدن اینا بدلش دادن به شبکه‌های جاسوسی جهانی. نیست اینجوری. برای این ساخته نشدن. شبکه‌های سازماندهی بورژوازی این کشورها بودن در یک دوره انتقالی از بورژوازی به دولت مدرن. درست شد؟ در ایران هم خواستن کپی برداری بکنن، اما یک عده‌ای در این کپی برداری اومدن فکر کردن که این میتونه جانشین شبکه مدیرای قدیمی ایران و قبایل قدیم ایران و آخوندهای قدیم ایران بشه.
وزنشو نداره، شأنشو نداره. این قبا به تنش گشاده. من دارم به شما میگم ایلخانی قبایلی، دبیرایی که براتون گفتم از خواجه نظام، همه اینا سلسله روابط بین جامعه، فرهنگی که وجود داره، به اضافه نظام مذهبی که به دلایل مختلف از دوره صفوی بعد قوی تر هم شده، اینا تار و پود جامعه ایران رو تشکیل میدن. وقتی میخوایم قدرت رو تو بدن جامعه ببینیم باید رو اینا نگاه بکنیم بگیم چیه. درست شد؟ شما اینجا شاهده فراماسونری خیلی عذر میخوام، اصلا بقیه براش قائل نیستم. مرحوم دکتر مصدق 6 ماه میاد تو فراموشخانه بعد میره. اما ببینید به من اجازه بدید بگم، من رضاخان سردار سپه رو در ناسیونالیسم در طول زندگیش کفر دارم میگم، من به نمای آدم ملی ها از دکتر مصدق کمتر ملی نمیبینمش. چرا؟ دکتر محمد مصدق در دوره جوانیش وقتی سوئیس تحصیلاتشو تمام کرده و بحبوحه مشروطه هم هست به ولا تکلیفی است، تصمیم میگیره تابعیت سوئیس بگیره، درخواست میده. سوئیسیه بهش درخواست جواب نمیدن، طول میکشه. اول باید 3 سال صبر بکنه، بعد میکشه به 10 سال شده. تو همین جنگ اول هم شده. چه سالی؟ 1910 11 12 13 14 15 اون سالا جنگ اوله. سوئیس تا جنگ اول برای تبعید شدنش 3 سال در سوئیس سکونت داشته باشه کافیه. خب هر حال پرونده درخواست تابعیت دکتر مصدق الان در سوئیس دیگه منتشر شده. بنیاد مصدق هم منتشر کرده. تو کتابای مختلفی هم که راجع به زندگانی مصدق هست نگاه بکنید هست. درست شد؟ اما فرماندهان قزاق روسی وقتی بنا شد برگردن برن به روسیه، زمان کلرژا، نه اونش یا خواستن برگردن برن، به فرماندهان قزاق ایرانی پیشنهاد کردن، خیلیشون قبول کردن مهاجرت کنن برن روسیه. بعدش که سارسوسیه اومدن و اونا اومدنشون بعد از جنگ اومدنشون این طرفا، اومدن خیلیشون کشورهای اروپایی. رضاخان سردار سپه البته میتونم خوندن نوشتن بلد نبوده، اما رضاخان سردار سپه هیچ جایی من ندیدم حتی که رضاخان سردار سپه ها وقتی که کلرژه که نماینده کرنسکیه روسیه لیبرال اومده میخواد بیاد سرداران قزاق خل سلاحشون کنه، رضاخان میپیونده به کلرژه. استارسوسکی اینا رو ازشون تبعیت نمیکنه، باشون چشم‌اجیش پیدا میکنه. ببینید من مطمئنم رضاخان سردار سپه این قبل از اینه که پادشاهیت مطلق العنان بشه، حمله کشیش به خوزستان علیرغم مخالفت انگلستانه. جنگل کاری ندارم، بحث دیگه است. محمد تقی خان پسیان کاری ندارم، چشم‌چشایی که مشروطه خواهان داره بعد کاری ندارم. اما رضاخان چون که فهمیده منبع پول شرکت نفته، درسته؟ بنابراین اگر بنا بشه اون کسی که میخواد منابع نفتی انگلیسی رو حفظ بکنه خزعل باشه یا بختیاریا باشن، رضاخان دیگه اهرم اصلی قدرتش نداره. یه چیزی دیگه عبارت از اینه که رضا شاه طرفدار ایجاد ارتش متحدالشکل در ایران. رضا شاه در دوره قزاقی خودش فهمیده که مصیبت‌های ایران در فقدان ارتش متحدالشکل چیست و من معتقدم که رضاخان سردار سپه بزرگترین دستاوردی که برای ایران داشت راه آهن نیست، ایجاد ارتش متحدالشکل. و این ارتش متحدالشکل متاسفانه فردای انقلاب ایران با پیدایش سپاه پاسداران لطمه خورد بشه، از بین نرفته. من معتقدم هنوز ما روحیه واحد ارتش ایران داریم. خواهش میکنم این از قول من جای پخش نکنید. روحیه حرفه‌ای، روحیه حرفه‌ای که هی من به شما میگم تو پادگان خوابیده بود یا نخوابیده بود. کسایی که تو ایران توی پادگان شب خوابیدن، سپاهی باشند یا ارتشی باشند، در دوران بی‌نظمی یه احساس تعلق به نظمی پیدا میکنند،
یه احساس تعلقی به امنیتی میکنن که انگیزه اصلی رضاخان سردارسپه برای بالا آمدن از یک افسر اجرایی قزاق برای فرمانده قزاق و فرمانده کل قوا بعد همین نظم. این نظم رو میدونید در علوم سیاسی بهش چی میگن؟ هر جایی میگن امنیت عمده ترین کالای برای تشکیل دولت. واضح این تفکر میگه فقدان دولت از بدترین دولت ها بدتر است. خب بنابراین رضا شاه میشه حافظ امنیت، با کالای امنیت میاد ایرانی که کاشونش دیگه نایب حسین کاشانی هر چیزی داره تو میکنه دیگه، جنگل اومده چی کرده، از شمال و جنوب امنیت چی وجود نداره. کارخونه ریسندگی اصفهانی‌ها درست کردن، از روسیه خریدن، از مرز چیز آوردن، انقلاب 1975 از آلمان خریدن، طول کشیده اومده افتاده بندر انزلی. من دقیق از کارفرماش خاطرات کارفرماش در میارم، مونده اونجا کارخونه، نمیتونه توربینشو بیاره. برای چی؟ برای اینکه پلایی که روی سفیدرود هست تابشو نداره. رضاخان سردارسپه میاد قزاق میاره کارخونه رو بهشون برمی‌داره میتونه اصفهان تحویلش بده. وقتی چه قزاقه. پس من اجازه رضاخان سردارسپه با گروهی که دور و برش ملت این تجربه ها جمع شدن، برخلاف تصوری که ازش میدن به عنوان یک آدم بی سواد بوده، خوندن نوشتن بلد نبوده، اما فهم و درکی که توی کتابا پیدا نمی کنید از فضای سیاسی ایران زیاد داشته. مال اینه که صبح شهریور 20 وقتی فروغی جواب نمیده خودش میاد پای تخت فروغی زانو میزن. محمود فروغی خاطراتش میگه و میگه نخست وزیر شو، میگه اعلیحضرت راه حلش اینه که برگردیم به مشروطیت، میگه هر جور سلام میده. فروغی میدونه میاد چیکار میکنه؟ سیاست نداره، از تخم ترکی همون فرهنگیاست، همون دبیراست. یک نگاه میکنه اول متفقینو، خودش هم سابقه کار دیپلماتیک داره دیگه. به حسین علاء که گفتم در جنگ 1919 تا 21 وحدت ایران، این دوتا دیپلمات که دولت وزارت خارجه ایران با سقوط دوله حقوق بهشون نمیداد، یه قالی فروش یهودی ایرانی در رود دو بک پاریس خرج اینا رو به عهده گرفته بود. یه شامر دو بون اتاق طبقه بالا، دو تا نماینده ایران تونستن وحدت ایران رو حفظ کنن. شوخی که نداره که. حالا این زوکالموچ نگاه چه میکنه؟ میگه روسا که با ایران میخوان تقسیم بکنن، روسا رویاشون عبارت از اینه برگرده به دوران با انگلیس، جنوب ایران مال اون، شمال ایران مال اون. اما قدرت جدیدی که اومده که اصلا این منطقه رو هم نمیشناسه، وقت هم کار سررشته‌داری فقط میکنه، لوجستیک کار میکنه، آمریکا نیرو نظامی نداره، پاشو میکنه توی کفش در همون روز اول که ما آتش بس امضا نمیکنیم، توافق نمیکنیم برای پایان دادن به جنگ، مگر اینکه 3 تا کشور متفق با هم دیگه امضا کنن. به نظر من آگاهانه زوکالملک فروغی آمریکا رو میاره برای چی؟ میخواد از معادله رو در روی کشمکش روس و انگلیس که یه آمریکایی دیگه شوستر توی کتاب نوشته خفه کردن، تناب کشی کردن ایران 30 سال قبلش در آورده دیگه، خواست از اون در بیاد. اگه کسی الان به من گفت آقا فروغی این کارو کرده برای اینکه فراماسون بوده، میگم مزخرف داری میگی. برو ببین فروغی چه بدبختی هایی کشید 1919 تا 1921. فروغی چه زحماتی، آخه فروغی شوخی که نداره، منظومه چیز تاریخ حکمت چیز ترجمه کرده، بهترین آشنایی به زبان فروغی. پیرنیا اون خانواده فروغیان، خانواده های ناینی اصفهان، شوخی نداره. عین فرهانی اینا 700 پشت دبیر و فرهنگی هستن، بهترین آخوندا، بهترین دانشمنده هستشون در اومده. خب میاره آمریکا رو، از روزی که آمریکایی‌ها میاد بلافاصله امیرآباد هم در اختیارشون میگذاره. سیاست ایران میشه چی؟ 3 جانبی، کمیسیون 3 جانبی. 6 سال 5 سال بعدش کار چیز معلوم میشه دیگه. اینا 1941 اومدن، جنگ 1944 تموم شده، 45 متعهدشون کرده فروغی اونجا که بگن 6 ماه بعد از پایان جنگ نیروهای متفقین بعد از ایران خارج بشن. درست؟ فروغی دیگه نخست وزیرم نیست، رفته اما
متفقین اومدن، یکیشون میگه من از ایران خارج نمیشم، روسیه است. یکی دیگهشون بعدش نمیاد که این خارج نشه، انگلستانه. یکی دیگهشون ایالات متحده آمریکا. دید جهانی داره. مسئله اصلیش عبارت از بازسازی ایرانه در برابر تهدید اتحاد جماهیر شوروی. میگه نخیر، باید اولین اولتیماتوم اتمی که در دنیا داده شده ترومن داده. میدونید چی داده؟ یه دیپلماسی آمریکا. چه تقریبا من تاریخ روابط ایران و آمریکا رو در دو چهره میدم، یکی روزولت کرامیت، یکی دیگه دریفوس. یه دیپلمات آمریکایی سراغ دارم سال 1945 46 47 در ایران. یه تحصیل کرده نیویورکیه، خانواده یهودی نیویورکی، با فرهنگ. با این دریفوس فرانسه نسبتی نداره، اما این دریفوس گزارش‌هایی که می‌نویسه از ایران، میگه این ژنرال سواتکوف بازی رو انداخته، میاد هر روز تنیس با ولیعهد جوان بازی میکنه. این نظامیان میان زیاد با ولیعهد جوان نشست و برخاست میکنن. من این رو مفید نمیدانم برای کشوری با حساسیت ایران در این منطقه جهان. گزارش‌های دریفوس رو برید بخونید. من تو همین کتابی که میگم رفرانسشو دادم که اخیراً در آوردن. سیاست آمریکا دو تاست، یکی نظامیاشان، یکی دیپلماتاشان. دیپلماتای آمریکایی خوب میفهمن اهمیت. یکی از دلایلی که الان با همه حرفایی که افراد میزنن در آمریکا یک بخش دیپلماسیش نگران کل وحدت جغرافیایی ایرانه، وگرنه 100 بار در ظرف این چند سال از بین رفته بود، عبارت از اینکه میدونه این موقعیت جغرافیایی، میدونید مثل چی، میدونه وضعیت ژئوپلیتیک میگم چی، تا دوره ترامپ ایران برای ایالات متحده آمریکا عین پایگاه مارسیا بود تو آمریکا. مثل این پادگانی کشتیاش پیاده بلند میشن. ایران نقش یک محل پیوندی ارتباطی بین شرق دور، اروپا، شمال، غرب برای ایالات متحده آمریکا داشته و من اصلا مخالف این که ما با ایالات متحده آمریکا این وحدت استراتژیکی رو که داریم رعایت بکنیم نیستم. من مخالف اینم شما نوکر آمریکایی باشین. میدونیم چرا؟ میگم آمریکایی به اندازه من نمیتونه کشور منو بفهمه. من میگم بهترین متخصص آمریکاییه که میاد باشه، از مثلا آدمای مختلفشون رو دیدم، وقتی میاد صحبت میکنه میگم باید یه دوره‌ای بری در ایران، قم، مشهد، نجف، ببینید چه بازیایی داره، بعد بیای با هم حرف بزنیم. اما اصلا چی شده؟ به من اجازه بدید بگم من فوق العاده آدم استقلال طلب نیستم برای اینکه ایران رو بخوام آقای جهان بکنم. میگم اگه ایران بخواد نقش خودش رو داشته باشه در جهان، میدونید الان بهتون گفتم فروغی، من یه چیزی از رجال ایران که خیلی دوست دارم، میدونید چیه؟ قوام. اجازه بدید حرفمو اجازه بدید. یه آمریکایی هست ایران رو در تاریخ روابط بین‌المللیش خیلی خوب شناخته، جیمز بیل. کتابش خوندید یا نه؟ توی کتابش یه لقب میده به قوام السلطنه. ها؟ نه خیلی زیبا میشه، انگلیسی میشه، انگلیسی زیبا، لغت لاتینو میاره. میگه این که زبده کنکتانس دیپلماتیک ایرانی بود قوام السلطنه. کنکتانس متوجه میشید؟ لغت لاتین هم توی آیده. خیلی قشنگ بود برام. قوام کنکتانس دیپلمات ایرانی است، نه مدرن شاه. روسیه رو میدونه چی، انگلیس رو میدونه چی، مسائل درباریش رو میدونه چی. آقا قوام السلطنه کلاهی میذاره سر استالین به گشادی تا اینجا. الان چه فاصله تاریخی نگاه میکنیم اما قوام السلطنه کنکتانس 15 صفحه بعدش همین جیمز بیل یه کسی دیگه رو براش لغت کنکتانس میاره، پسر خاله قوام. میگه قوام تصمیم گرفته بره گفتگو بکنه در مسکو و امتیاز نفت شمال رو بده روسیه.
15 صفحه بعدش میگه پسر خاله او که یک نخبه دیگری از کنکتانس همین دیپلماسی است، شاهکاری زد در مجلس. قانون گذرون که تا پایان اشغال ایران امتیاز نفت به هیچ کس ندیم. حالا قوام چطوری میتونه این مسئله رو حل کنه من نمیدونم. تو گزارشی همون دریفت اینا میدن میگن به من اجازه بدید، یکشون مصدقه یکشون قوامه. به من اجازه بدید بگم که 30 تیر یکی از روزهای قیام ملی مردم ایرانه، من قبول دارم، اما یکی از روزهای بسیار سخت بحران در بین تخمه اون کنکتانسه. ببینید تخم ترکه قوام السلطنه، درسته قوام السلطنه اقتدار طلبه، اما اونایی که میگن قوام نوکر انگلیس ها مزخرف میگن، نوکر روس ها مزخرف میگن. یک بخشی از آدمایی که با قوام کار کردن تا آخر عمر دور و بر مصدق بودن. معروف ترینشون اللهیار صالح بود. آقای چیز بود کاظمی، باقر کاظمی، محذب الدوله، وزیر امور خارجه رضا شاه بود، کفیل نخست وزیری مصدق هم بود. اون فرهنگی ها، اون دبیرایی که گفتم وحدت خودش نرسه. جایی که وحدت اینا از بین رفت میدونید که دهه ایجاد مرکز مطالعات هاروارد و استنفورد برای کادرسازی در ایران. کادرهای ایرانی به جای اینکه در کوچه پس کوچه های مدارس ایران بزرگ بشن و یاد بگیرن، من خودم یه سال رفتم استنفورد بودم، میدونم راجع به چی حرف میزنم. یک کلنل آلبرنز داشتیم، اون بود به اجازه میداد که من فالوشیپ بگیرم یا نه. باشم کار میکردم، خیلی هم خوشش اومده بود، از اون میخواست نگرم بداره. اما نگاه میکردم میدیدم بالای برج دارم باش بحث حرفه‌ای میکنم، عالیست، میام با هم دیگه قهوه بخوریم، جز استاک اپشن و بازی فوتبال هیچ چیزی نمیتونم باش حرف بزنم. من تو پاریس زندگی میکردم، با شوفر تاکسیش راجع به فلسفه حرف میزدن، مرض دارم مگه اینکه بل کنم وقتی پول بیشتر بهم میدن. الان نوه‌هام رفتن آمریکا، اما بهشون میگم به دو عالم ندم کوچه کارتیلاتنو، با اینکه کهنه شده و قدیمی شده و این حرفا، وقتی برم سرش ببینم مثل برق و باد. الان سفر آخرم یه خورده تمز اسکوئر تونست جذبم بکنه و کوچه پس کوچه، وگرنه بقیه‌اش نه. اما به من اجازه بدید، اینجا ما یه جایی داریم، یه مرتبه کشور کهن ایران که نخبگانشو گفتم به طویله وقتی بس برجسته بود پسرش بس، درسته؟ نخبگانش توی فرهنگ ایرانی بزرگشون میکردن. نخبگانشون بیرون آمده از کارخونه نخبه سازی استنفورد و هارواردن. یکی از معلمای هاروارد که گروگان بود خیلی باش رفیقم، لیمبر، دوستشم دارم. لیمبر خیلی هم رفیقم، خانمش دوستش دارم، درسته؟ اینجا اروپا بیادش هر دفعه بیاد میبینمش، درست؟ با هم یه سفر هلند داشته، اتریش داشتیم توی ساوت کرایسی. اما به خودش هم گفتم بزرگترین مصیبت ما عبارت از این بود که شما تصور این کردید که بخواید بیاد الیت برای ما بسازید. عذر میخوام، اینو خاموشش کن. حالا الیت ایرانی بودن ها باید فوت و فن سرای قدرت ایران رو بشناسی. یعنی چی؟ خیلی نابکاری میخواد، خیلی حیله‌گری میخواد. هنوز درک نکردن آمریکایی‌ها اینا. ببین اونا من بعضی وقتا که نگاهش میکنم به خوشبینی یه دونه چیزه، من نمیفهمم چیه کجا اومده. ما طول تاریخمون اگر کشور باقی موندیم به علت این فوت و فن دیپلماتیکه. درست شد؟ فوت و فن دیپلماتیک هم نسل به نسل منتقل میشه. ببین آقای جواد، حتی علاقمند بهش نیستم، اما جواد ظریف یه وقتی سر من می‌خواسته به بالای دار بزنه ها. اما میگم آقای جواد رفیعی که توی آمریکا رفته بود
انفرماتیک بخونه، یه مرتبه ول کرد اومد توی رفت اشغال کرد چیز آمریکا رو در ایران، در آمریکا، بعد شد چماق به دست و بعدش شد و شد. آقای ظریف تونسته از 1000 تا دونه خطر رد بشه تا یک زمانی بشه کسی که میتونه 2 هفته مذاکرات با جان کری رو، با رئیس دفتری که جان کری داره در اون زمان، که شاید از ظریف ایران رو بهتر تو جیبش بشناسه، با کسایی که دور اون اکیپ کار میکنن، خیلی بعضیشون ایرانی هم هستن، خب تا بیاد بفهمه زبون دیپلماسی دنیا برای کشوری که در نقطه شکاف ژئوپلیتیک جهان یک قرن گذشته است، حداقل روسیه، آمریکا، انگلستان، بی خود نیست که میگیم راه فتح برلن از تهران گذشت در جنگ دوم. قصه نیست، این واقعیت ژئوپلیتیک. میدونید ایران، که من الان توی تهران بشینم و من باشم یا یه کمبوزه باشه اونجا فرقی نمیکنه، فقط اون کمبوزه بتونه ببینه 6 تا محور ژئواستراتژی سرنوشت جهان را عوض میکنه، درش صاحب نقش شد. هر ننه قمری، حتی ابراهیم رئیسی با خرابکاریاش تو پست رئیس جمهوری ایران باشه، در تمام روند سیاسی جنوب قفقاز تا مرزهای مسکوهای قدیم تأثیر داره، در روند تمام جاده ابریشمی که چینی‌ها میخوان درست بکنن تأثیر داره، یا با اشتباهش یا با خوبش، تأثیر نمیدونم خوب یا بدا. در روند اقیانوس هند داره، در روند خلیج فارس داره، در روند شاخ آفریقا داره، در روند اروپا و جنوب اروپا و ترکیه و آسیای صغیر داره. اینا هم همش بی خود نیست که سلاطین ایران فکر کردن مرکز جهانن، که بی خود نیست که در فردوسی میگه فریدون کشورش رو بین دنیا رو، پادشاه جهان بود، جهان رو بین 4 تا پسرش تقسیم کرد و فردوسی مال سال 1300 سال قبل دیگه ها. نظامی مال چند سال بعده؟ 200 سال بعدشه، 600 تا 400 سال بعد، 500 سال بعدش. درسته؟ میدونید الان جمهوری آذربایجان در باکو در میدان مرکزیش مجسمه کی رو گذاشته؟ قدیم مجسمه لنین بود، قبلش مجسمه رهبران مساواتی بود که اونجا اعدامشون کرده بودن زمان 1105 1107. حالا مجسمه لنین رو برداشت پدر این علیف که الان هست، مجسمه نظامی رو گذاشت. روزی که مجسمه نظامی رو گذاشت 2 هفته 3 هفته بعدش روزنامه لوموند دیپلماتیک از من خواست آیا خطری نیست که برای آذربایجان که الان اومده از روسیه هم جدا شده، آذربایجان بخواد آذربایجان جنوبی رو پیمان بده؟ من گفتم یک، تبریز زیر باره، بدترین کسا میره زیر بار، باکو نمیره. دعوای باکو و تبریز باید حلش کنی، هر کسی همچه خواب دیده عوضی دیده. 2 تو مقالش کردم لوموند دیپلماتیک نوشتم، یه 4 گوشه در آوردم، نظامی یه شعر پیدا کردم تو دیوانش، همه گیتی تن است و ایران دل. یه مرتبه شاعر متوجه میشه که زیادی گفتم، میگه نیست گوینده زین قیاس خجل، چون سر همه گیتی ایران باشد، پس دل ایران باشد، دل جهان ایران باشد نیست، سر عالم هم چیزیه. مصرع دوم شدن آقای علیف کتاب شعرای شاعر رو، نظامی گنجوی رو به فارسی نسخه خطی تجدید چاپ کرده، به دیپلمات‌های خارجی میده، اما از فرودگاه چه میای بیرون یا از وزارتون خارجه میای قدغن پخشش کنی. پس به من اجازه بدید که در تن نظامی گنجوی چی دمیده است؟ اون روح فرهنگیه، که اون روح فرهنگی روح چیه؟ فردوسی است که بیانش میکنه، فریدون و بچه هاش. میدونید اسم ایران 2 مرتبه در جغرافیا بعد از حمله عرب کی رسم شد؟
چی؟ نه. سلسله آقویونلوه، اوزون حسن و غیاث الدین پسرش. اوزون حسن مدعی میشه که من جانشین ایرجم. ایران قلب جهانه، وقتی که رقابت داره با عثمانی ها از اون طرف، با چیزای مصر از اون طرف، با روسا از اون طرف، با تاتارا از اون طرف ها، میخواد به خودش موقعیتی بده. 2 مرتبه اسم ایران در نقشه های جغرافیایی از دوره آقویونلوس که ما 2 مرتبه، وگرنه غربی‌ها به ما میگفتن پرشیا به دلایل مختلف یا بربری، و خودمون رو که عنوان میکردیم بیشتر اصطلاح عربا رو میگرفتیم. بلاد عجم بودیم، سلطان عجم بودیم، پادشاه عجم بودیم، درسته؟ اما این که 2 مرتبه پادشاه ایران بشیم و اسم ایران رو بگیم که مزخرف میگن اینایی که اومدن میگن رضا شاه اختراع کرد. نه، همون آقای کاظمی که گفتم دستور داد به خارجی ها، برای ملت پست بود، گفت دیگه از این بعد نامه‌ای بیاد اینجا برای ما به عنوان پرشیا ما قبول نمی‌کنیم، ما اسممون ایرانه. پست بین‌المللی که میگه هر کشوری میخواد پست بفرسته اونجا مال بعد از اون گفتن که بعد بله ایرانه، چون ایرانی خودشو ایران میگرفتن. من اینجا با فرانسوی‌ها و دیپلماسی فرانسه هم دعوا داشتم سر نامه فتح علی شاه قاجار که اولین نامه سلطان به سلطان ایرانه، یه پادشاه ایران به پادشاه فرانسوی نوشته، فتح علی شاه پایینش امضا کرده سلطان ممالک محروسه ایران. میگم فتح علی شاه گفته بنابراین برای من نگید که نازیفیه خواستن بکنن، این مزخرفات چیه میکنید، هیچ ربطی به نازی‌ها نداره. یه سلطان خودش حداقل باید خود سلطان کجا بدونه؟ اون خود سلطان ایران میدونه. چرا شما براش میخواید تا اینجا برید که تعیین تکلیف بکنید که منم هستم که تو میگم تو سلطان اسم کشورت چیه؟ متناسب با همه این حرفا من میگم این تغییرات عظیم ایران در سالهای 57 این جامعه روستایی تازه به شهر آمده در یک بحران سیاسی قرار میگیره که نطفه و مشکل اصلی اون بحران سیاسی میدونید چیه؟ کار دکومانتر اول شماست. همه راه ها به رم ختم شده. نهادهای حکومتی و نهادهای قدرت هرگز در تاریخ ایران به اندازه دوران آخر محمد رضا پهلوی در اندام بیولوژیکی یک فرد ادغام نشد. بیولوژی جای نهاد جغرافیایی تاریخی فرهنگی رو گرفته. درست شد؟ این بیولوژی ناگهان از غیب گرفتار ترس از بیماری شد، ترس از نبودن شد. قدمایی ور می‌داره در اون زمان آدم‌ها نمی‌فهمن چی. مثلا هر آدمی یه خورده می‌خواست ایران رو ببینه میگفت شاه داره چوب میکنه تو لونه زنبور. این چه کاری است که میخواد ترتیب نایب السلطنه رو به هم بزنه؟ ترتیب وراثت در ایران هیچ وقت قانونی نبوده، شمشیر بوده همیشه. بعد از قرارداد ترکمنچای عباس میرزای قاجار خواست محکم چیز بکنه، از روسیه گرفت تو ترکمنچای اول به یه شکلی، بعد تو گلستان به فرم دیگه، که سلطنت ایران در خاندان قاجار اولاد ذکور ارشد خواهد بود همیشه. مشروط خواهان که اومدند یه اوانس به سلطنت دادن، درست؟ که سلطنت از این به بعد مشروطه است، شاه سلطنت میکنه نه حکومت. قانون اساسی ما ترجمه قانون اساسی 1830 بلژیک که در این قانون اساسی شاه باید سلطنت مثلا عین پادشاه انگلستان میشه. چی؟ یعنی نطفه مقدسه که تداوم میده به کشور. ببینید الان تو انگلستان هم میگن the king is dead with the king. تو فرانسه میگفتن قدیم le roi est mort vive le roi. میگفتن شاه 2 تا بدن داره، یه بدنشون نطفه مقدس است که نطفه مقدسه میدونید چیه؟ فربهی فردوسیه، نشان از 2 کس دارد این نیکپی نژاد. اون نژاد مربوط به نژادی است که تکیهگاه قدرته.
در ایران ضعیف بوده همیشه، سلطنتی بودن، اما هر کدومشون اومدن بعد جامعه این قداست رو میپوشیدن. یه سوال دارم از چی؟ شما. با این همه نالج و تاریخی که ما داریم، چطور شد که ما با خمینی مخصوصا روشنفکرای مثل شما اجازه بفرمایید آقا یه صلیب شما به زحمت بردارید بیارید بنده رو به صلیب وصل بکنید، اما بهتون میگم خیلی عذر میخوام یه سوال پوچ و بی‌معنی از من کردید. ببینید من به شما میگم اینم میخواد پخشش کنید، هر کسی از این به بعد از گور من رد میشه 10 تا لگد بزنه رو این گور. ربطی نیست که من دنبال نه آقا. تصور این که بازیگرانن که تاریخ رو در لحظات حساس میسازن تصور سوبژکتیو تاریخ که بازیگران خودشو میسازه و میاره بالا. خیام در مورد فلک میگه ما لعبتگانیم و فلک لعبت باز. من خدمت شما عرض میکنم که در فلک سیاسی، میدان سیاسی به خصوص میدان سیاسی مدرن، فایلده فلکی که سیاستمدار را میسازه نه سیاستمدار. به خصوص در دنیایی که به اینجا اومدم که کشور پایه‌گذاران قانون اساسی آمریکا میدان بازی ترامپ شده و بعد از ترامپ میدان سن آقای بایدن و خانم کامالا هریس و ساندرز شده و جامعه ملتینگ پوت آمریکا و جامعه فرانسه مادر دموکراسی به جایی رسیده که امکان داره رئیس جمهور آیندهش خانم مارین لوپن باشه و ایتالیای ضد فاشیست نخست وزیرش فاشیسته و انگلستان قدیم ترین دموکراسی دنیا به داستان آقای جانسون رسیده. به من اجازه بدید بگم که بیشتر و بیشتر در این دنیا تغییر و تحولات میدان بر سوبژکتیو بازیگرا غلبه میکنه. حالا بیام سر مورد شخص بنده. من نه فقط شما، نه اولا آدم ها رو اگر میخواید بحث فردی بکنید هر فردی رو با خودش با شرح زندگی خودش، حق ندارید قضاوت جمعی راجع به افراد بکنید. این عدالت رو میدونستین، کتاباشو میدونستین. من طرفدار خمینی، من تمام کوششی که داشتم در این مدت عبارت از این بوده که سدی که شکسته شده با سقوط نظام سلطنتی بدون اینکه جانشین داشته باشه جلوی سیل آخونده بگیرم. هیچ وقت خودم رو بچه پسر هلندی حساب نکردم که بیام با انگشتم شجاعت و قهرمانی کنم. در طول تاریخی که من در خارج کشور و داخل کشور زندگی کردم شاید با کمتر شخصیت سیاسی به اندازه شاپور بختیار همکاری داشتم. شاپور بختیار زمان انقلاب رو کسی میبینم که اصلا نگاه نمیکنه به تناسب قوای جامعه ایران، به واقعیات قدرت جامعه ایران. بازی شطرنج سیاسی ایران رو با بازی پوکر با ورق عوضی گرفته. بنابراین بازیش کوتاه مدته. به من اجازه بدید باختم میدان سیاست رو به حساب عده‌ای، اما 60 سالش توش حضور دارم. نمیتونستیم ببینین همچین روزی رو؟ دیدیم. چجوری میتونستیم پسش بر بیایم؟ ببینید من که اینجا حضور شما نشستم، اولین انتخابات ریاست جمهوری که در ایران انجام شده که در اون انتخابات 8 نفر اجازه پیدا کردن که در انتخابات شرکت بکنن،
اولین انتخاباتشو بردم. آقای بنی صدر خودش هم میگه، منم ادعایی ندارم اما جزئی یکی از دلایلی که کاندیدا شد در آخر شک داشت. یکی از دلایلی که تونست کاندیدای خودشو ستاد انتخاباتی خودشو اداره بکنه و انتخابات را ببره و یکی از دلایلی که مقابل خمینی بایسته، یکی از دلایلش، نه همه دلایلش ها، و یکی از دلایلی که زنده بیادش در فرانسه زندگی کنه و 40 سال بعدش بمونه، و یکی از دلایلی که همین الان من جاهاشو خیلی خالی میبینم، من بودم پهلوش. با اینکه با بنی صدر در دانشجویی خیلی اختلاف داشتم. اگه میتونستین برگردین کدوم از روشتون رو تغییر میدادین؟ چه کار شما گفتین از پسش خیلی آزاخم. اگر را با مگر تجویز کردن، از ایشان دختری شد کاشکی نام. من اسمم کاشکی نیست. ولی نه شما علاقه مندید با بازی فال نخود بکنید. من با تاریخ نه اجازه بدین من دارم یه سوال بکنم. اصلا و ابدا موضوع صحبت ما و شما راجع به کارنامه سیاسی من نبوده. هر چیزی که اجازه بدید، هر چیزی که به عنوان کارنامه سیاسی من بگید تقلب کردید با من. نه شما خود شخصی نه من اینقدر با مستندساز کار کردم و حرف زدم که آقا ببین من یه سوال بکنم. ببین در این سن 80 سالگی اجازه بده یه بد اخلاقی بکنم. بگم کوچیک شما هستم، سوال شخصی از من نفرمایید. من شخصی نیست، بذارید یه شکل دیگه بگم. آقا من میگیرم از تاریخ که ما در اون دوران کوتاهی که شما فرمودید، خب من اگر رستم دستان بودم، اگر من یلان بودم، نمیتونستم مانع سقوط شاه بشم. سقوط شاه رو نمیگم. اگر شاه ساقط نشده بود خمینی بالا نمیمد. خمینی شاه رو ننداخت، شاه افتاد، بعد خمینی در خلأ اومد قدرت رو گرفت. ببینید به من اجازه بدید، اجازه بدید من سال 1976 فرنگی میشه 1355 یا 56 ایرانی. امیر عباس هویدا به عنوان نخست وزیر ایران اومده در فرانسه، با تلویزیون فرانسه مصاحبه کرده. در اونجا خبرنگار تلویزیون بهش گفته، 2 ساعت مصاحبهش طول کشید، جناب آقای هویدا، عده‌ای از دانشجویان ایرانی در خارج از کشور میگویند زندانیان شکنجه میشوند. یه عده دانشجو هم رفته بودن تحصن کرده بودن تو خونه ایران، حساب غذا کرده بودن هم وقت. من دانشجو نبودم اون وقت دیگه، کار حقوقی میکردم. و نظر شما چیه؟ آقای هویدا برگشت و گفته اینها با تیمور بختیار رئیس ساواکی که قدیم شکنجه کرده بود در ارتباط بودن و هستن، و کسایی که ما در ایران گرفتیم بین علت گرفتیم. خلاصه دارم میکنم. من توی دارالوکاله‌ای کار میکردم، پرونده خونی میکردم. این برنامه تلویزیونی هم ندیده بودم، دغدغه‌ام نبوده. هویدا هرچی میخواد بگه. همکارم که اومده گفته برنامه دیشب چیزا دیدی؟ اون میدونسته که من راجع به وکیلایی که برن ایران، راجع به زندانیان سیاسی کار کردم. کسایی تو کابینش میدونسته با اون وکیل مثلا سر این قضیه ارتباط دارم بعضی وقتا. گفته آره هویدا اینو گفته. گفتم عجب، دروغ میگه، مزخرف گفته. تیمور بختیار چیکار داره؟ چندین سال قبل اصلا کشتنش از بین رفته، مزخرف گفته. به من گفته شما میدونید ژیسکار دستان قانونی گذرونده که تلویزیون موظفه که تا 3 دقیقه وقت پاسخ بده به افراد، چه خصوصی چه شخصی، حقوقی باشن چه طبیعی که مورد تهمت قرار بگیرن. گفتم عجیب. اومدم
تلفن کردم به دانشجویان ایرانی که عضو اتحادیه دانشجویان بودن، چه دیگه هم باشون مدت‌ها بودم همکاری نمی‌کردم، من دانشجو نبودم دیگه. گفتم شنیدم هویدا همچی حرفی زده، شما میدونید میتونید شکایت کنید علیهش به رادیو تلویزیون؟ گفتم آره. گفتم من هم رفیقم که بهم گفتم این متر با شما تماس میگیره، عملی کنید. رفتن بعد از مدتی وکیل تونسته شورای نظارت بر رادیو تلویزیون فرانسه را ناگزیر بکنه که این انجمن دانشجویان ایرانی که در فرانسه است که به ثبت رسیده این شخصیت حقوقی حق پاسخ داره، مورد تهمت قرار گرفته. به بچه‌ها اومدن گفتن که حقا گرفتیم وکیل. بچه‌ها گفتن کی بره؟ وکیل گفته کسی باید بشه 3 دقیقه بیشتر تلویزیون نباشه، وقت بیشتر نیست. خود بچه‌ها به من زنگ زدن گفتن آقای سلامتیان وکیل ما توصیه کرده اگه شما میتونی بیای از جانمون حرف بزنی، شما خوب میشناسید این پرونده ها رو. گفتم اگه شما موافق باشید مخالف نیستم. بنده رو معرفی کردن به تلویزیون فرانسه، آقایی به اسم ژاک ابوشار. براتون اسمشو برای این میگم که بزنید توی آرشیو تلویزیون فرانسه، فیلم این وضعیتی رو که میگم داریدش، تو آرشیو هست، قابل دسترسی هم هست. آقای ژاک ابوشار قبول کرده که با من مصاحبه کنه که در اون زمان مسئول برنامه‌های ظهر رادیوی تلویزیون فرانسه بود. قرار گذاشتیم رفتیم تلویزیون. اولین بار نیست که من یه گروه تلویزیونی باش مصاحبه میکنم، قبلا با سوئیسیا کرده بودم، اما اولین بار میرم توی استودیوی تلویزیون. گفتم ممکنه یه نیم ساعتی زودتر بیاید همدیگه رو ببینیم. گفتم به چشم. نیم ساعتی زودتر رفتیم توی اتاقی که رفت تو استودیو نداره، اتاق دفتر ایشونه. شروع کردم من صحبت کردن. آقای سلامتیان شما اومدید صحبت بکنید راجع به نظر شما چیه راجع به این؟ گفتم من دیگه دانشجو نیستم، اما حرفایی که آقای هویدا زده حرفای بی ربطیه. آقای ژاک ابوشار برگشته من داره خصوصی میگه آقای سلامتیان ولی شما میدونید ایران جزیره آرامش در تمام خاورمیانه است. میگم آقای ژاک ابوشار به فرض که حرف شما درست باشه، جزیره آرامشی که روی پروستات یک نفر بنا شده باشه ثبات نداره. اجازه بدید. میگه من نمیتونم اینو پخش کنم تلویزیون. گفتم لحظه چه نمیکنیم که من دارم به شما میگم نگرانش نباشید، تو تلویزیون براتون میگم چه جوریه. میاد تو برنامه تلویزیون ضبط میکنه پخش کرد، چون میگه جزیره آرام. من میگم ثباتی که روی اندام بیولوژیک بنا شده باشه ثباتش به اندازه توانایی اندام بیولوژیک. به خدای بزرگ قسم من کوچکترین خبر مخفی از هیچ شبکه جاسوسی، از هیچ شبکه فراماسونری در مورد اینکه شاه کسالت داره نداشتم. فقط تحلیل میدان کردم. من به شما گفتم قاجار 14 سال جون کنده. پهلوی میدونید رمز اینا کجا باید رفت یاد گرفت؟ نه فقط روز 28 مرداد، روز برکنار کردن زاهدی، روز کاری که با امینی شد، روز وقتی که ارتش بود جمع اومدش ایران از لندن، وقتی که با ماهای آخر بود برای اینکه فرمانده ارتش چی باشه یکیش جمع بود دیگه. جمع خیلی نزدیک بود به اعلیحضرت، یه مدتی شوهر خواهرش بود قدیم. پدرش وزیر دربار رضا شاه بود، وزیر فرهنگ رضا شاه بود. درست شد؟ بزرگ شده با شاه بود، بزرگتر از این بود اما با هم بزرگ چیز. جمع رفت پیش اعلیحضرت، بعد خاطراتش میگه اعلیحضرت ببخشید نه سه با اعلیحضرت
اعلیحضرت فرماندهی کل قوا در غیاب شما چیست؟ میگه معلومه، ترتیبش دادم. شما رئیس ستاد ارتشید. قره‌باغی که قبول میکنه خودکشیشو بکنه، بدره‌ای ازش حرف نمیشنوه. من نفس زدم برای شما، میگم آقا 6 ساعت باید پیام بره و بیاد. ببینید من دفتر ویژه رو وسط چیزاتون سوال کردید که دفتر ویژه اعلیحضرت من یه دقیقه دفتر ویژه اعلیحضرت من اولین بار در سال 1974 در یک کافه در شانزلیزه از دهان اون خسروداد شنیدم که دفتر ویژه‌ای هست همه امور ارتش ردخ و فتح میده و اینا نمیدونستم. پس به من اجازه ندید، خیلی میخواد جون سالم به در ببرید، خیلی عذر میخوام، اجازه بدید. علت مستقر شدن خمینی و سقوط نظام سلطنتی که ایران را داشت بدل میکرد به قدرت فائق جهان، من خیلی چیزاشم قبول دارم 4 تا دونه روشنفکر در به داغون ژنده پوشن که اگه اومده بودنشون در واسطه حضرت شاید زودتر از نیکخواه اعدام میشدن یا دیرتر. من این حرفا میزنم که 3 هفته آخری که از ایران بیام بیرون و قرص سیانور زیر دندانم بود. میدونم مردن یعنی چی. من منظورم از این کار نه تقصیرگذاری نه من میگم تأخیره. برای روشنفکرهای آینده یاد روشنفکر آینده رو من یه ضرب در میکشم روش. من در آینده فعال سیاسی میخوام که توانایی تغییر و تداوم حیات سیاسی داشته باشه. من کار آدم سیاسی رو به ببینید به همون اندازه‌ای که راجع به حکومت گفتم، اندامهای حکومت خلاصه شده بود در اندامهای فردی، به همون اندازم اجازه بدید بگم در مخالفین اون حکومت اندام سیاسی و نهاد سیاسی گسترش پیدا نکرده بود. تنها نهادی که برای جامعه ایران باقی مونده بود نهاد مذهبی سلسله مراتب مرجعیت آخوندی شیعه بود که اون سلسله مراتب با تبعید خمینی به نجف سیاسی شده بود، نو شده بود، مدرن شده بود. برگشت ایران، روزی که برگشت ایران گفت من همون موجود قدیمیم. مدرن شدن به معنای خوب شدن نیستا. فاشیسم یک کوشش برای مدرنیته بودا، نازیسم یک کوشش برای مدرنیته بودا. دموکراسی و رسیدن به حکومت مردم و تفاهم مردم با مدرنیته فرق میکنه. مدرنیته خیلی خشونت بیشتر میتونه داشته باشه. به من اجازه بدید آخونده با تفنگ و آخونده با رادیو و تلویزیون نسبت به آخونده خرسواری که میمدم استانداری هفته عاشورا، اما جلوی پای استاندار کسی بلند نمیشد، اما جلوی این پای آخوند 7 نفر بلند میشدن 7 بار تا برس پای منبرش برسه. این آخوند در 10 سال 15 سال آخر شاه نو شده بود. من نوش نکردم. حتی 15 خرداد به میدان آوردن آخوندا یک بازی امنیتی داخل ایران بود، دعوای بین نعمت الله نصیری و پاکروان. اگه میخواید همه این حرفا رو حرف بزنیم تا معلوم بشه که آیا اولا بنده خودم رو اصلا روشنفکر نمیدونم. شما سکولر بودید؟ چی بوده؟ سکولر نبودید؟ چی؟ دولت سکولر نمیخواستید دین رو جدا کنید از خیلی عذر میخوام، دولت انگلستان سکولره؟ من به انگلستان نمیگم، نه. من ایران میگم. شما من دولت دموکراتیک مشروطه ایرانی میخواستم. اولین باری که سازمان امنیت و اطلاعات کشور من رو احضار کرد به علت این بود که عضو یک کمیته‌ای بودم در سازمان ملل متحد که استاد زبان انگلیسی دانشکده حقوق برده بود، عضو انجام کرده بود، به اسم کمیته دانشجویان ایرانی طرفدار ملل متحد، منشور ملل متحد.
و این کمیته وقتی اعلیحضرت اعلام کردند که گفتن انتخابات بناست در این دوره آزاد باشه، یه لیستی داد از دکتر رضا سرداری استاد حقوق اساسی مون، دکتر علی اکبر سیاسی رئیس دانشکده ادبیات، دکتر علی صدیقی رئیس مؤسسه تحقیقات اجتماعی، دکتر سنجابی استاد و مهندس بازرگان استاد دانشکده فنی، ما دانشجویان دانشگاه تهران طرفدار منشور ملل متحد این اساتید با اونها مشورتی نکرده، اونا به عنوان کاندیدای خودمون برای انتخابات آزادی که اعلی حضرت همایونی وعده دادن معرفی میکنیم. 3 روز بعدش در دفتر مسئول باشگاه دانشگاه آقای کنیلی تو خیابون کالج احضارم کردن، دفتر نشسته بودم منتظر بودم ایشون بیاد چی میخواد، چون من مبصر کلاس بودم. دیدم 2 نفر آدم اومدن به لباس شخصی هفتیر گشتن پشتنم بردنم، یکشون آقای سرهنگ شفارودی بود، یکشون سرگود سلیمی. بردنم خیابون صباح محل سازمان امنیت اطلاعات کشور اون طرف، جای دشمن شما خالی، کتکی زدن برام که دیگه غلط کردم بکنن، به شما این فضولیا برنیامده. مداخله رئیس وقت دانشگاه آقای دکتر فرهاد که گفت دانشگاه شلوغ میشه منجر به این شد که 2 روز بعد من آزادم کردم و من پرونده سیاسی پیدا کردم در ساواک. خیلی عذر میخوام، یا آقای رفعتیان معلم انگلیسی من که جزو چیزای نزدیک به دربارم بود، رئیس فدراسیون کوهنوردی ایران هم بود، اشتباه کرد که من دانشجوی کشور عقب افتاده، دانشجوی نفر اول رشته علوم سیاسی حقوق رو گفت بیا برو تو این کمیسیون منشور ملل متحد عضو بشو، کمیسیون دانشجویی، که من رفتم اونجا دیدم منشور یا اعلی حضرت اشتباه فرمودن که به غلام خانزادشون دکتر منوچهر اقبال گفته بودن بیا بگو انتخابات این دفعه آزاده، که من هوا برم داره اعلامیه بدم، یا یک شده از اون استادایی که من گفتم جاسوس بوده، دکتر علی اکبر سیاسی جاسوس بوده، دکتر غلام حسین صدیقی جاسوس بوده، یا این که بعد از اون کار من، میدونید یکی از آخرین افسرهایی که در سازمان امنیت و اطلاعات کشور در سال 1343 به من اجازه داد که از ایران خارج بشم کی بود؟ چون پاکروان رفت، بعد از پاکروان رئیس اداره سومش سرهنگ ناصر مقدم بود. من باید می‌بودم ایران، پرونده‌ای داشتم نمیتونستم از ایران بیام بیرون، چون بنابر حوادث اول بهمن متهم کرده بودن که کوشش تشویق مردم کردن به قتل قشتازه آشوب، همچین چیزی وجود نداشت. شهربانی این کارو کرده بود که شهربانی مسئولش آقای نصیری بود که بعد از 15 خرداد اومد به شکرانه اونجا شد رئیس ساواک. هنوز آقای مقدم باقی مونده بود از نسل اون یکی. آقای مقدم به من اجازه داد بیام خارج از کشور، رفت ترتیبش داد که من تعقیب برام صادر کردن، اجازه بیام خارج از کشور. وقتی داشتم میمدم بیرون بهم گفت آقای سلامتیان شما آدم وطن دوستی هستید، هیچ وقت فراموش نکنید که ایران به آدمای مثل شما احتیاج داره. 14 سال بعدش اولین بار اینجا دارم میگم، اولین روزی که وارد ایران شدم آقای دکتر سنجابی پاریس بود، تصمیم گرفتم برگردم ایران. یکی از عللی که برگشتم ایران میگفتم جبهه ملی چرا خودش نمیسازه به جای اینکه بیاد بخواد از خمینی مشروعیت بگیره. من برای آقای دکتر سنجابی دعوتنامه گرفته بودم از کنگره اینترنشنال سوسیالیست بره وانکوور پشتیبانی بین‌المللی داشته باشه، نبیاد. گفتم از لندن میریم پاریس نیایید. توی خاطرات هاروارد گفتم اینو. درست شد. بعدش آقای دکتر سنجابی گفت ما کسی نداریم ایران. گفتم من میام ایران. پا شدم رفتم ایران. فرودگاه که وارد شدم 1500 نفر آدم جمع بودن به علت اینکه سنجابی برمیگشت، نه به خاطر منه، چون از پاریس آقای دکتر سنجابی با من دست منو گرفته بوده با هم بریم که مسئله بنا یه مرتبه یه چیز سی تو اردوگاه مهرآباد بدم، گفته شما از این طرف بیاید. دکتر سنجابی گفته نه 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 نمیشه، ایشون باید با هم بیاد. گفته نه باید تشبیه اتاق اونجا. من و دکتر سنجابی رفتیم تو اون اتاق. آقای دکتر سنجابی گفته که ایشون با نظر من اومده. گفته آقا ایشون پرونده‌ای دارن اینجا، ممنوع الورودن. آقای سنجابی گفته به ریاست ساواک
از ایشون نظر بخواید. درست شد؟ تلفن زنگ زده آقای دکتر سنجابی، من این برتر بودم اونجا، جواب حرف زده با اون گوشی رو داده به من. برگشته اون رئیسی که بوده، که من با حسن متوجه شدم ناصر مقدمه ها، گفت آقای سلامتیان یادتون میاد آخرین باری که می‌خواستید از ایران برید بیرون بیاید دفتر من؟ گفتم بله بله بله. کجا تشریف میبرید شما؟ گفتم من جایی ندارم، میرم خونه دکتر سنجابی. گفت ما می‌خواستیم با شما گفتگو کنیم. گفتم هر وقت بخواید منزل دکتر سنجابی. 2 شب بعدش آقای تیمسار نیامده، آقای دکتر سنجابی رو گرفتن به فروهر. دکتر سنجابی مصاحبه کرده بوده در تهران، عبارت مصاحبهش عبارت از این بوده که ما قانون اساسی می‌خوایم. اما این نظام قانون اساسی رو زیر پا گذاشته. بعدش آقای دکتر سنجابی رفته پیش اعلیحضرت، با اعلیحضرت موافقت نتونستن برسن سر نخست وزیر. سر چی؟ سر اینکه فرماندهی نیروهای مسلح در غیاب اعلیحضرت با کیست. پس به من اجازه بدید بگم، پس ببینید به من بعد از 60 سال قربانی که من الانا شب به شب توی اصفهان میخوابم، صبح به صبح توی اصفهان بیدار میشم. بزرگترین زجر زندگی اینه که توی اصفهان نیستم. خیلی وقت نبودید؟ نه خیر، یه 13 سال دوره اعلیحضرت نبودم، یه 27 سال دوره اول جمهوری اسلامی نبودم، 3 سفر آخر دوره آقای خاتمی، به علت اینکه آقای خاتمی رو یه وقتی من مسئول حوزه‌اش تو سازمان جوانان جبهه ملی بودم، حتی دانش آموز بوده، جبهه ملی بوده، باباش هم میشناختم. در دوره اون پاسپورتم به من پس دادن، مادرم مریض شد رفتم ایران، بعدش برگشتم بدم خارج و بعد از اون دیگه نتونستم برم ایران و نمیتونم برم ایران. آخرین باری که در یه برنامه تلویزیونی BBC در 12 جنبش سبز شرکت کرده بودم، تلفنی کردن آقایی به من که میشناختمشون، آقارم، گفتن آقای سلامتیان من فلانی هم شما رو از دوره ایران بودید میشناسم، میخوام شما رو ببینم. قرار گذاشتم باش کافه تروکادرو. گفته شما توی تلویزیون حرف رو بزنید یه وقت دیگه نمیتونید برگردید ایران ها. بهش گفتم لطفاً کاغذ دارید؟ این قلم منو بگیرید، این چیزو بنویسید که این پیام من عوضی منتقل نشه. حاجی خان گفته به اون توبای زشت گر تو توبایی گذشتم از بهشت. آقای سلامتیان عصبانی نشید، ناراحت نشید، من قصد و غرضی نداشتم. گفتم نه آقا، ما اصفهانی ها اینا میگیم اگر بهشتی که شما میخواید من دعوتم بکنه بهشتی باشه که من باید عقل و تشخیص هم در اون بدم بابتش قبلش به شما، نمیخوام تو اون بهشت بیام. حالا به شما میگم به فرض این که اعلیحضرت پهلوی سوم سیروس رضا در محالات که محال نیست که سلطان قدرقدرت ایران بشن، آقای پرویز ثابتی هم تشریف بیارن 2 مرتبه آرشیتکت مقام امنیتی، همه الان کوچیک عبدالله دارن برنامه رو تنظیم میکنن به اون شکل‌ها. مطمئن باشید یا مسئولیت این رو میدن که میگن هیچ کسی به علت تشخیصش و کار سیاسیش از حقوق مسرحش در قانون اساسی ایران محروم نخواهد شد. میگم من میخوام بیام ایران بمیرم، یا میگم نه ناز 60 که اومدی قدرت رو پس گرفتی. اما به شما میگم ما تازه آماده داریم میشیم برای فتح اصفهان. 18 سال جنگ و کشمکش داریم تا اینکه آقا محمد خانی پیدا بشه. کسانی که فکر میکنن در ژئوپلیتیک کنونی جهانی آقای بلینکن، آقای بایدن،
آقای پوتین، آقای رئیس جمهور چین میتونن سرنوشت ایران رو معین بکنن. یه چیز رو از احمد سلامتیان که یه شعاری داده بودن بهش در 28 اردیبهشت 1340 در میدان جلالیه بخونه بین سخنرانا. فیلم و وقتبانی یه بچه جوانی هست بین سخنرانا اینو میخونه. سرنوشت ایران باید در تهران معین شود، نه در لندن، نه در مسکو، نه در واشنگتن. عجب پیرمردای من حرفای قشنگی یادم دادن. حیف که تواناییشو نداشتن تناسب قدرت لازم به اون رو به وجود بیارن. و تأسف که آخرین سلطان تاجدار ایران، آخرین سلطان ایران پیرو خسرو پرویز شد، نه پیرو بهرام. برای نجات دادن تاج تختش به مشاور آمریکایی نگاه کرد، نه توانایی و زور و بازو و تناسب قوای خودش. حیف و صد حیف. چه هزینه‌ای دادیم بابتش. به من اجازه بدید ببینید، من خیلی خیلی قصه خوردم نگرانی خاندان آدمی رو که شوهرش مریضه. کتاب شاکراسم که خونده بودم این قصه رو خورده بودم. آدمی که مدت‌ها شاه ایران بوده به این ترتیب. من اصلا و ابدا طرفدار تخفیف کردن شاه. من هنوزم که هنوزا اگر سفری برم تا سوئیس، هتلی که احمد شاه قاجار نگاه میکنم بهش و معتقدم احمد شاه قاجار آخرین پادشاه مشروطه ایرانه. اما به من اجازه، من حرفم تموم شد. موضوع صحبت ما و شما من گفتم، حالا بازم بهتون میگم، درسته؟ ابدا جنبه سوبژکتیو این که چرا روشنفکرا شما نبوده این بخش صحبت رو کلا حفظ بکنید از مطلبتون، وگرنه من و شما قراره که با هم داشتیم راجبش صداقت به خرج ندید. خیلی ممنون و متشکرم. بقیه حرفا رو هر جایی شد که خواستید میتونید استفاده کنید.